PRS physiology, those who follow the PRS physiology. امروز موضوع درسی ما که است کاردیک سایکل است. چون مسئولین دیگه هم جوین میشه دیگه درس ما میشتین پیش خودت تو آخر دلکی چی که کم پختنی بی کم سوالات تاسو کوشش کوئ چې سوال درک دنو به we will move to our lecture. Okay, so first of all let's define the cardiac cycle, right? What is cardiac cycle? Okay, so we will define the cardiac cycle. That what is the cardiac cycle? First of all, basically cardiac cycle is the series of contractions, right? We have discussed it. Cardiac cycle is composed of the contraction or its contraction chamber or ventricle. So for discuss the function of the heart, discuss function of the heart is to write. For that, in order for heart to pump the blood. So yeah, cardiac the first is filled with blood, right? One of the four ventricles, and the second ventricle for the blood, which sound is not clear. is called. Thank you for letting us know. ډاکټر علیمی تاسو غږ بالکل کلیر نه راځي زما په خیال انټرنیټ صحیح شو ده غږ مې درځي اوس صحیح شو او دا سلاید لږ زره زوم آوټ کړئ چې کلیرلی دوی ته ویزیبلی اوکې اوس څنګه ده تاسو اوس صحیح ده بالکل بهترینه ده all right so we have discussed the cardiac cycle, right? It is based to beat contraction of the heart and in which the heart pumps the blood to the body. But for that, the heart has to relax. It has to fill with blood itself, right? In order to pump the blood. ما گفتم که cardiac cycle همی است که از یک بیت تا بیت دیگه کارهایی که یا قلب انجام میده یا چمبرهای قلب انجام میده دهلیزها و بطنهای قلب انجام میده و امور cardiac cycle میگم. خب چی کار انجام میده؟ Basically قلب اول از خون پر میشه ریلکس میشه فیل میشه از بلد و این فیز ما شما دایسلی میگه بعد از که از خون پر شد و وظیفهش پمپ کردن خون است خیلی دفعیم دستلی قلب ما انقباض میکنه یا کنترکشن میکنه و این خون به تمام وجود میرسانه و این فیز میشه سیستلی. Okay, so we will discuss these phases in details. Okay, as I mentioned, you guys have raised your hand. You can ask the question at the end of this session. I will give you enough time. Cardiac cycle composed of two phases. There are two phases of cardiac cycle, as mentioned, diastole and systole. Diastole is the filling of the heart, and it is divided into four sub phases by the name of isovolemic relaxation. Okay. The second one is the rapid filling. The third one is the slow filling, and the fourth one is the atrial systole. Cardiac cycle گفتیم از دو بخش تشکیل شده بود یکی سیستولی بود و دیگر دایستولی بود. دایستولی همون فیز قلب است که قلب در حالت استراحت می باشه بیسیکلی ریلکس می باشه از خون خود جمع میکنه جمع آوری میکنه فیل میشه از خون از تمام وجودی که از وینس ریتن برش می یا اشش‌ها برش خون می خون تصفیه شده او را در خود جمع میکنه. این بر 4 فیز دیگه تقسیم شده. یکی به نام ایزوولمیک ریلکسیشن میاد میشه. این ما در لکچر گذشته هم خواندیم. امروز باز به تفصیل میخوانیم. مگم کمی براتون اشاره میتونم ایزوولمیک ریلکسیشن چی هستم؟
وقت قلب پوش میکنه که ریلکس شوه، اول عضلاتش ریلکس میشه، مگم چمبرهایش در مو اندازه است، او کدام خون جابجا نمیشه. به خاطر چی؟ به خاطر که امو والوایی که ما شما خواندیم ای وی والو در بین بدن و دهلیزها که وجود داشت او بند است هنوز. قلب آهسته آهسته ریلکس میشه اما او والها هنوز بند است. فیز دوم ریپید فیلینگ است. وقتی امو وال باز شد، mitral wall and tricuspid wall, then the ventricle receive the blood and get filled with blood. به شدت از خون پر میشه که اینا میگه ریپید فیلینگ. وقتی والها باز شد به شدت از خون پر میشه، اینا میگه ریپید فیلینگ. ریممبر هر وقت ای بی وال باز شد ریپید فیلینگ. اوکی، بعد از یک مرحله دیگه است که دو آهسته آهسته فیلینگ میشه، او را میگه سلو فیلینگ. چرا آهسته آهسته فیلینگ میشه؟ اینم براتون تشریح میکنم پسان. خب د ای فیز بعد از ریپید فیلینگ اول به تیزی به سرعت خون داخل ونتریکل میشه، باز آهسته آهسته میشه، او را ما میگیم سلو فیلینگ. بعد از یک مرحله آخر خردک است که او را ما میگیم اتریال سیستولی. در این مرحله هم خونه که در اتریا دیگه هم مانده او را اتریا کنترکت میکنه و تمام خونه در ونتریکل انتقال میده. این فیز میگه اتریال سیستولی که فقط 10% خون باقی میمونه، او را از طریق اتریال سیستولی انتقال میشه. خب اوکی، پس ما میگیم که د حالت دایسلی په وخت کې زموږ زړه له وینې نه ډکېږي. دا څلور مرحلې وي. نو د دې نه بعد کومه مرحله ده؟ after that we have systole. زمانه کې قلب کله چې زړه له وینې نه ډک شو، هغه څلور فیزونه چې موږ په ډایسلی کې وویلې، په هغه مرحلو کې زړه له وینې نه، زړه نه مراد وینټریکل دی. کله چې زړه وایم مراد وینټریکل دی. اوکې، کله چې وینټریکل له وینې نه ډک سي، بیا باید شی وکړي دا وینه ایجکټ کی ټول باډي ته ولېږي. نو دا فیز ته موږ وایو سیستولی. اوکې، سیستولی composed of sub phases, one of which is isovolemic contraction. از د نوم نه معلوم ده isovolemic contraction، والیم تغییر نمیکنه، فقط قلب آهسته آهسته انقباض میکنه، والیم تغییر نکوي، زړه آرام آرام کوي. هدف د دې انقباض شی ده د دې لپاره چې وینه پمپ کې زړه وینه چیرته پمپ کوي؟ یو خو پلمونری ټرنک ته پمپ کوي، بل موږ تاسو ویلو چې ایورټا ته پمپ کوي او ایورټا ټول باډي ته رسوي. نو دې لپاره چې زړه وینه پمپ کی باید خپل پریشر آهسته آهسته زیات کی تر څو خپل پریشر لیول د ایورټا لیول ته ورسوي. کله چې د ایورټا لیول ته ورسولو ایورټیک والو خلاصيږي، چې کله خلاص بیا ایجکشن کیږي. نو منظور د آیزوولمیک کنټرکشن څه ده؟ چې آهسته آهسته د زړه په چیمبر کې پریشر زیات شي. چې کله پریشر زیات کو ای وی وال بندیږي، نو وینه دوباره برگشت نه کوي د دهلیز طرف ته. and the aortic valve opens and then we enter the next phase of this systole, which is called ejection phase. Okay, so in ejection now we have the aortic valve is open. Okay, so the blood will rush through ventricles, okay, into the aorta. Rush there په تیزی سره به eject شي. blood بل ventricle نه ventricle به انقباض pressure by Zasi or rapid ejection and slow ejection. We will discuss it. We will discuss the reason. Just remember, we have isovolemic contraction. What is the reason for isovolemic contraction? To raise the pressure in the ventricles. Why do we do that? The ventricle does that for a purpose. The ventricle does it for to raise the pressure, to overcome the pressure in the aorta, to eject the blood. Once the pressure reaches the level of the aorta and the aorta wall, the aortic wall opens, then they eject the blood into the aorta and pulmonary trunk, right? That phase is called ejection phase. خدای دو کې چې لیک بم دلته معلومات کړی. next diagram ته ځو. Okay, so we will discuss it here. We mentioned this one is the diastolic component. Okay, we will just look at this one. During diastole, one of the major thing is the pressure in the heart is low. One thing is pressure in the heart is low. Remember, number one, pressure in the heart is low. That is why we have venous return. در حالت داین کاری که در ذهن شما باید باشه، در حالت اصلی در قلب فشار پایین است، نزدیک 5 مقصد کم است. از همون سبب میشه که خون برگشت میکنه به قلب. اگر فشار بلند می بود هیچگاه برگشت نمیتونست. Okay, so during diastole first thing is we have decreased pressure in this heart chamber. Okay, so what happens? The blood comes in the atria. This is atria. Blood comes and accommodate here. Okay, when blood accommodate here,
these valve opens. This valve is called atrioventricular valve, or we can say mitral and tricuspid valve. This is tricuspid, this is mitral valve. Okay. So we already discussed. Now the blood rush into the ventricle. The blood rush into the ventricle, and this phase is called rapid filling. When the blood rush into the ventricle, this phase is called rapid filling. Okay. And then later the blood slowly come into the ventricle. This phase is called slow filling. And in the third phase, the remaining blood in the atria is being pumped by the atrial systole. That is called atrial systole. خدا کنه این منظور گرفته باشین. دوباره به دری براتون تشریح میکنم، توجه داشته باشین. ما گفتیم در زمان دایسلی قلب ما در حالت ریلکسیشن است و از خون پر میشه. اولین چیزی که در ذهنتان باشه فشار قلب در این حالت پایین می باشه. این وکتور سایل کنین. چرا پایین باشه؟ تا که خون برگشت بتونه از اطراف وجود یا از تمام وجود به قلب چی کنه. خب اول چی میکنه؟ قلب ما آیزوولمیک ریلکسیشن میکنه. چی میکنه آیزوولمیک ریلکسیشن؟ به خاطر چی رو میکنه؟ که پرشر خود کم کنه. وقت پرشر خود کم کرد قلب میتونه که خون میتونه که برگشت کنه. مرحله دوم چی خواندیم؟ مرحله دوم گفتیم که وقت آیزوولمیک ریلکسیشن کرد اولین کار که میشه اینجا ای بی وال باز میشه. اینا باز شد. خب باز شد. حالا مرحله دوم دایسلی شروع میشه. مرحله دوم دایسلی چی است؟ در مرحله دوم دایسلی وقت ای والا باز شد با شدت خون داخل ونتریکل میشه. اینا میگه رپید فیلینگ. این مرحله را میگه رپید فیلینگ. خب کله چې رپید فیلینگ وسی به خاطر که اینجا خون جمع میشه کم فشار از اینجا را بلند میبره. وقت فشار از اینجا را بلند برد تفاوت فشار این دوتا با هم کمتر میشه. از خاطر باز آهسته خون دیگه متباقی خون میاد. اینا میگه ریدیوس فیلینگ اور سلو فیلینگ فیز. این مرحله سوم میشه سلو فیلینگ فیز. اوکی. خی تاسو پوه شئ چې د سلو فیلینګ ولې کېږي؟ کله چې په ریپیډ فیلینګ کې وینه دلته زیاته راشي نو بیا دلته لږ غوندې پریشر په وینټریکل کې برابر شي. کله چې لږ غوندې پریشر برابر شي نو بیا وینه آهسته ورته راځي ځکه پریشر ډیفرنس د اټریا او د وینټریکل ترمنځ کم شي. صحیح ده که نه؟ څومره چې پریشر ډیفرنس ډېر وي دغومره په شدت وینه انتقالېږي. اخري مرحله چې د اټریل سیسټلې ده. اټریل سیسټلې کې چې کومه وینه په دغه اټریا کې پاتې هغه هم کنټرکټ شي. چې هغه کنټرکټ شي دلته د نوره وینه هم راشي. اوکې now we have completed the systole. Now we have completed the diastole. Now we will move to the systole. Now suppose we have completed the systole. What happens? First of all, the very first thing which happens during the systole, now we are in this phase. The first thing which happens, we have raised pressure in the ventricle. What happens? The ventricle slowly contracts and it increases the pressure within the ventricle. What happens due to this? Due to this, the AV valve closed. Look, the AV valve is closed. The first thing happened, the AV valve is closed. This one is closed, this one is closed. And slowly the pressure raise up to it overcome the aorta. Diastolic pressure of aorta is 80. The diastolic pressure of the aorta is 80. Here the pressure of the aorta is 80. پرشر از اورتا وقت رنگ کمتر است مگم اورتا در 80 که بالا شد ای باز میشه. ای بالا که باز شد بعد از دیگه مرحله آیزوولمیک خلاص میشه. در آیزوولمی میره تا که این والوا باز شود. وقت این والها باز شد now we have the other phase of the system which is called ejection. مرحله بازمون از اینجا چک میشه، از اینجا لجک میشه تا چهار خون به 120 میرسن. وقتی به 120 رسید بعد از آهسته فشار دوباره برگشت میکنه. باز ما داخل میشیم در مرحله دایستلی. امیدوار هستم این منظور گرفته باشین. Dr. Ilyas, some of the students are complaining that my voice is not clear.
if you could just tell me that is my voice is clear? Sometimes it's clear, but sometimes it is not clear, as I don't know what is the problem. Is that in our internet or in your internet? I'm not sure, because my internet is about to my package is about to end up, so that's why I'm not clear. I think we could ask from the students for their feedback. If they give us their You guys feedback, hear that my will be more appropriate. Can you guys hear my voice? Yes. Don't worry, Yes. guys. Don't worry. I will explain it. Okay? Just concentrate. Just concentrate. ما دوباره براتون تشریح میکنم، مشکل نیست. ما دوباره براتون تشریح میکنم، شما فقط تمرکز داشته باشین. صدای ما صاف است دکتر الیاس؟ صدای ما صاف است انشالله؟ صدای ما را دارین؟ اوکی. Can you guys بله see the دکتر slide? صاحب، صدا درست است. شما Okay. لکچر ادامه بدین. Okay. Can you guys see my slide? Yes, sir, we can see. Okay, thank you so much. Thank you. Okay. I will explain this Sicily again, as you guys mentioned that you have difficulty with Sicily. So بیایم سر سیسلی دوباره. ما گفتیم که خون ما در جریان دایسلی قلب ما از خون پر شد. ایره ما شما گفتیم. سریع تمرکز میکنم، این سیسلی ما هستم. خب حالا در قلب ما خون پر است. اولین کاری که در سیسلی بود، اولین کار چی بود؟ آیزوولمیک کنترکشن بود. آیزوولمیک کنترکشن چی مانا؟ که خون از اینجا بیرون هنوز نمیره، که هنوز خون از اینجا بیرون نمیره، از اینجا هنوز خون بیرون نمیره، مگر آیزوولمیک کنترکشن به این معنی که هنوز خون بیرون نمیره، مگر اولین کار که آیزوولمیک کنترکشن میشه فشار داخل قلب بالا میره. وقتی فشار داخل قلب بالا رفت، هدف فشار داخل قلب دو هدف کلان داره. اولین هدف کلانی است که این والها که اینجا بند است، این سبب فشار اورتا و پلمونری ترنک بند است. در حالت دایسلی اینجا 80 میلی متر سیما فشار است. حال قلب باید فشار خود بلند ببره تا این والها باز شوه. بعد از این میتونه که خون طرف اورتا و پلمونری ترنک انتقال بده. خب وقتی آیسته آیسته فشار خود بلند میبره، اولین کار که میشه، اولین کار این وال بسته میشه، این زود بسته میشه. اینا بسته شد. فایده از این شد که خون ما برگشت نمیکنه به دهلیز، سوری به اتریا. اوکی، خون ما برگشت نمیکنه به اتریا. حالا چی میشه؟ آیسته آیسته فشار بالا میره، 60 میشه، 70 میشه. وقتی 80 شد، این وال ها باز میشه. وقتی این وال ها باز شد، آیسته آیسته دیگه هم فشار بالا میره. فشار ما بالا میره تا 120 و خون به شدت ایجکت میشه که ما داخل میشه مرحله بعدی ایجکشن. آیزوولمیک کنترکشن خلاص میشه. همین که بالها باز شد دیگه آیزوولمیک کنترکشن مرحلهش خلاص میشه، مرحله ایجکشن شروع میشه. در مرحله ایجکشن خون به شدت از اینجا بیرون میشه، از اینجا به شدت طرف پلمونری ترنک بیرون میشه و از طرف چپ طرف اورتا بیرون میشه. فهمیدین؟ خب وقتی بیرون شد او دو مرحله داره، یکی به شدت رپید ایجکشن، یکی سلو ایجکشن. رپید ایجکشن از او خاطر میشه که فشار خیلی به شدت بالا میره، به شدت خون داخل اورتا میره. باز از او که به شدت داخل رفت، پرشر اورتا هم امراش کمک زیاد میشه. باز دیگه آیسته آیسته بلند میره تا که دوباره این به مرحله چی داخل شوه؟ دایسلی داخل شوه. وقتی به مرحله دایسلی داخل شد، بعد از او دوباره فشارش آیسته آیسته پایین میره. اولین کاری که میشه این والها بند میشه. که فشارش پایین میره، اولین کاری والها بند میشه تا که خون دوباره برگشت نکنه و این والهای دیگر، این والها بند میشه، والها بند میشه و این والها آیسته آیسته باز میشه، دوباره خون در ونتریکل جمع میشه. این مطلب گرفتین؟ دکومنت بر ما بگوین اگر شما این مطلب گرفتین. اگر این مطلب گرفتین، اوکی، very good. Glad you guys got it. اوکی. وقت این مطلب شما گرفتین دیگه، سلاید های دیگه براتون خیلی آسان. که چیرې په دې مطلب تاسو پوه سوي یاستئ، راتلونکی درس تاسو لپاره ډیر اسانه ده ان شاء الله، چې په کې تاسو هیڅ مشکل نه لرئ. اوس راځو خپل متباقي درس ته. صحیح ده؟ اوکی، زه دا سلاید یو کلیر کوم، بیا زموږ خپل متباقي درس ته. all right, just remember
systole and diastole. Okay, so we will move to this slide. Now, this is the main topic of today. We will discuss this slide. If you guys understood this one, okay, then you guys are brilliant. Then nothing left here which need to be discussed, okay? If you guys understood this one, okay. پیش از اینکه ما اینجا شروع کنیم اول کمک براتون خلاصه میکنم که اینجا چی هست چی جریان داره آهسته آهسته یک یکیش میخونم آهسته آهسته یو وایو دا مرحله چې دا مرحله چې جکسوي دي دلته پریشر یعنی جکسوي دا سیستلی ده اس به ولیکم دا مرحله اس ده سیستلی ریممبر اوکې جست ریممبر اوکې دا مرحله د منځ مرحله څه ده دا ډایستلی ده دلته به ولیکم ډي just remember دا دوه شیان هم په ذهن کې وساتئ نو که زه ما پوښتنه درنه وکړم can you guys see it can you guys see my slide clearly can you guys see it Yes, sir. okay. all right so this is diastole this is systole what is this is systole what is this is again diastole it repeats مطلب زړه خپل ځان ریپیټ کوي دم ډایسلی ده بیا سیستلی شروع کیږي بیا ډایسلی بیا سیستلی امداسې ضربان د قلب روان ده we will just discuss these two and you can then apply this to any heartbeat we will just discuss from here okay let's move now you know which one is diastole which one is systole just remember the color the yellow one is the systole and the blue one is this diastole okay so what happens this one is the diastole remember okay can you guys appreciate that there are two main phases in the systole look at this the dotted line this one is the isovolumic contraction we mentioned in the systole we had a phase isovolumic contraction في اون مرحله چی بود هدف اون مرحله ای بود که فشار بلند بود برای قلب تا که اورتیک و پلمونری وال ما باز شد ای خطرترین مرحله امی مرحله خود که من خط کش کردم این مرحله ما ایزوولمیک کنتراکشن است مرحله دیگه ما این مرحله ما ایجکشن مرحله است چه کلون است بیشترین مرحله سیستولی چی میگیره ایجکشن دی خون از قلب خارج میشه به تفصیل بعداً میخونیم فقط امرایش آشنا شوین فسیستولی ما از دو مرحله تشکیل شده از کدام دو مرحله از این دو مرحله یکی این مرحله است این مرحله ما که است ایزوولمیک کنتراکشن انجام دیده میتونن دوم مرحله ما که است این مرحله است این مرحله ما ایجکشن است خب این واضح کردیم اگر شما میخواین انجام براتون واضح کنم انجام واضح است این مرحله ما ایجکشن است او دا مرحله چې ده دا ایزوولمیک ریلیکس کنتراکشن ده دلته خالی پریشر زیاتیږي اوکې لیټس موو ټو دی ډایستولی د ډایستولی کې موږ تاسو ویلي چې څلور مرحلې دي اوله مرحله وا ایزوولمیک ریلیکسیشن دا هغه مرحله ده دا بالکل ده نری دا مرحله دلته به زه یو ډاټ درته کېږدم دا مرحله بیا له نه بعد دغه راځي فیلینګ او د اخیری مرحله دی وه دی چې دا اټریل سیستولی ده اخیری مرحله له نه بعد بیرته سیستولی شروع کېږي این منظور فهمیدین اگر من از پیشتون مثلا اگر من از پیشتون سوال کنم من ازتون بگویم که این کدام مرحله است اینجا که من خط کش کردیم کس در جواب گفته میتونم Isometric relaxation. very good ایزومتریک اگر یک نفر دیگه بر ما گفته میتونه ما مثلا سوال میکنم این مرحله کدام مرحله بوده میتونه به نظرتون اینجا میم این مرحله کدام مرحله بوده میتونه بعد از این سیستولی شروع میشه کدام مرحله است Feeling. Slow feeling or no? it is actually the atrial contraction این مرحله است این دو تا با هم مساوی است هیچ تفاوت نداره اینجا که ما دیدیم پیش از سیستولی که آغاز میشه اینمی مرحله دوباره اینجا تکرار شده atrial سیستولی است منظور مرا گرفتین اما تو تکرار میشه فهمیدین very good all right now we will discuss one by one I will request you guys to mute your mic okay all right now we will start with one by one okay I will just clear the board okay we have someone who is interrupting who is this one okay I can't find him okay just mute your mics okay I will erase the writings and then we will start discussing now you guys got the every phase okay just discuss every
What is this? You guys already studied this one. What is this? Tell me in the comments. What is this? This one. What is this? This is ECG. We have already discussed it. Okay, we don't need to discuss it in detail. This is ECG. You guys Zohra Hashmi, please mute your mic, okay? Please mute, okay. So we already discussed this one, that this is ECG. Everything we will apply to the ECG. ما اول ECG را discuss کردیم. تمام درس که امروز میخونیم سر ECG ما اپلای میکنیم. ECG ما را شاید ECG را شما همه ایتان باید دقیق یاد داشته باشین. خب این چی است؟ اگر کمک خود همراهشان خود بلد کنین، این چی است؟ ای که است والیم کرو است. تغییراتی که در والیم ونتریکل به وجود میاد، یگان دفعه زیاد میشه، یگان دفعه کم میشه، باز زیاد میشه، در مرحله دیگه کم میشه. این همون والیم ونتریکل است. ما دیگه هم براتون واضح کردم، میتونم اگر شما دقت کنین. خب ما و شما خوانده بودیم که ما دو والیم ونتریکل دو والیم داریم. یکی بود ان دایستولیک والیم، یکی بود ان سیستولیک والیم. یادتان هست؟ ای هست ان دایستولیک والیم. اینجا ان سیستولیک والیم است که دکتر الیاس برتون درس داده بود. ای ان دایستولیک است که تقریبا مساوی به 130 یا 140 ml میشه. از اینجا ببینید 140 ml میشه تقریبا این مرحله. یعنی این معنا میته زمانی که قلب ما سیستولی آغاز میکنه اول باید از خون پر باشه. ما شما گفتین چی که خون باید در قلب ما باشه؟ به اندازه 140 یا 130 ml خون می باشه در قلب. خب بعد از که قلب ما انقباض کرد و در این سیستولی رسیدیم، اونجا چه که خون در قلب باقی میمونه. این اینجا این خط اینجا برسانین تقریبا 70 الی 60 ml خون در قلب باقی میمونه. فهمیدین؟ بعد از آهسته آهسته باز خون پر شده میره تا 130 140 باز میرسه، باز انقباض میکنه، باز خون پایین میشه. امیدوار هستم این مطلب گرفته باشین. دا کرو چې دا والیم کرو ده، دا موږ تاسو ویلو چې په وینټریکل کې کوم والیم هغه ده، صحیح ده کنه؟ موږ تاسو ویلو چې ان ډایسلی کې کوم والیم هغه والیم ده چې په زړه ورنه ډکی. په زړه کې چې کوم والیم په ان ډایسلی کې چې زړه به باسي ته ان ډایسلی، دا ان ډایسلی والیم ده تقریبا 130 نه تر 140 پورې. نو اوس موږ د سیستولی مرحله شروع کیږي. دا وینه باید وباسي، وینه کمیږي په وینټریکل کې، وینه پاتې کیږي په وینټریکل کې څومره 80 ml متباقي 70 ml 80 ml هغه وینه باسي. دوباره وینه ډکیږي، بیرته والیم زیاتیږي، بیا کمیږي و این دوران امو تکرار بشه. امیدوار هستم ایرا گرفته باشین. اوکی، so it was ventricle volume loop. You guys got it? Can you please mention in the comment? Just mention in the comment that you got this curve. We will discuss it. Very good, very good. Okay, so let's move to other one. What is this? Very interesting curve, very interesting. What is this one? The one in the yellow color. We will discuss the one in the yellow color. Okay, what is this? This one, if you guys can recall, this is the pressure curve in the ventricle. The yellow one, pressure curve in the ventricle. Okay, what happens during the systole? Pressure raise, we mentioned pressure portalado, and during the diastole the pressure drops and there is a constant level of pressure. Then pressure raise, then pressure drops. وای تکرار میشه. این خب پرشر کرو است. ما شما گفتیم وقتی که سیستولی میشه اینمی مرحله سیستولی پرشر بالا میره، وقتی دایسلی آغاز میشه آهسته آهسته پرشر پایین میاد، بعد از اون مستقیم میره باز بالا میشه. امی چیز تکرار میشه. پس این است ventricular pressure curve. Okay, did you guys get it? Did you guys get it? Please let me know. این مطلب گرفتین. این پرشر کرو است. چطور این آغاز میشه، چطور شروع میشه، پسان میخونیم. فقط آشنا شدین که این پرشر کرو است. Let me know in the comments. Okay, all right, very good. Okay, let's move to the next one. The next curve. What is this? This one, the black one. The black one is actually the atrial aortic pressure curve. This one, aortic pressure curve. Remember, this one is the aortic pressure curve. Okay, کتا سي دلته لګ غور وکړئ کنه، کتا سي لګ غور وکړئ، تاسو د پښتنه باید خپلم کړی وای. دغه شی ده دا تغییرات که در قلب د فشارش می اینجا شما او را مطالعه کرده میتونیم. در جریان دایسلی فشار نزدیک به 0 یا 5 می باشه. خب در جریان دایسلی نزدیک به 0 یا 5 میشه.
این فشار بالا میره تا چند؟ نزدیک به 120 میبینین و باز دوباره پایین میشه. این را یه به یاد داشته باشین. اینجا شما مخشوش نشین، دلته ګډوډ نسی، د فشار ښکاره کوي. صحیح ده؟ نو موږ وایو چې د ډایسلي په وخت کې فشار له صفر نه آهسته آهسته جګیږي، پورته لاړ شي. کله چې 80 ته راورسېږي، ریممبر ډیورینگ ډایسلی فشار اورتا همیشه دیورینگ دایسلی نزدیک به 80 است. ببینین فشار اورتا ما گفتیم 80 است، باید قلب خودت تا اونجا برسانه تا که اورتیک وال باز شود. وقتی اینجا فشار خودت تا 80 رسان، اینجا اورتیک وال ما باز میشه. اگر شما اینجا خوانده میتونید، اینجا نوشته است که اینجا دیگه اورتیک وال باز میشه. از دو خاطر آیزوولمی کنترکشن میشه که بطین ما یا ونتریکل ما آهسته آهسته فشار خود بالا برده تا که همونطور فشارش بالا بره. وقت ایجکشن شد، آهسته آهسته فشار باز پایین میشه. فشار ونتریکل پایین میشه، مگر متوجه باشین فشار اورتا زیاد پایین نمیره، همونجا 80 باقی میمونه. از دو خاطر او تعیین کننده فشار خون ماست. میبینین زیاد یک گپ مهم است. فشار ونتریکل آهسته آهسته پایین میره، مگر فشار اورتا بلند باقی میمونه. و سبب چی میشه؟ یکی خود فشار خون ما را تعیین میکنه، فشار بلند و پایین خون ما را تعیین میکنه. دیگه سبب که فشار اورتا بالاست، اورتیک وال بند میشه. ببینین اینجا اورتیک وال دوباره بند میشه، اینجا اورتیک وال بند میشه و آهسته آهسته پایین میاد. این مطلب کما که گرفتین، باز دوباره این را خوب یک جا تکرار میکنیم. اگر این مطلب گرفتین لطفا در کامنت ذکر کنین. اگر کدام قسمت نگرفتین تو کامنت کې راته وایي، دا ډیر مهمه ده. Okay, I want further comments. Yeah, okay. وجمه میگه نه استاد نگرفتم. Okay, I will explain again. Okay, I will repeat. Okay, I will repeat once again. Okay. خب به یاد داشته باشین ونتریکل ما آیزوولمی کنترکشن میکنه. به خاطر چی میکنه؟ هدفش چی بود؟ ما شما گفتیم. اینجا ببینین در حالت دایسلی فشار ونتریکل که هست، فشار ونتریکل اینه نزدیک به 0 یا 5 است. اینجا ببینین خورده. حالا چی میشه؟ اینجا آغاز میشه، دلته څه چل کیږي، دلته فشار آهسته آهسته په زیاتېدو راځي. که ونتریکل فشار په زیاتېدو راځي. د اورټا فشار په دې کې ده، اورټا فشار همیشه په 80 نه کته نه راځي. د اورټا فشار زیات ده، د دې لپاره چې ونتریکل په اورټا باندې حاوی سي، اورټیک والف خلاص کې ټول وجود ته وینه ورسي، دی مجبوره ده چې خپل فشار آهسته آهسته زیات کړي. ګوره فشار زیات کو، کله چې 80 ته راورسیږي د مرحلې ته، دلته څه چل کیږي؟ دلته اورټیک والف خلاص سي، نو دی ایجکشن وینه کوي. دلته وګورئ، بیا دلته وګورئ داکس کې، دلته آهسته آهسته ventricular pressure رسوي. دا اورټیک کرده، دا اورټیک کرده تر دې چې پورې ځان رسوي. دلته ځان ورساو، چې ځان ورساو دلته اورټیک وال خلاصيږي. چې اورټیک وال خلاص تو دغه سي پریشر دی ventricle زیاتېږي، د اورټا پریشر ورسره زیاتېږي تر چې ټوله بلډ ایجکټ سي. کله چې بلډ ایجکټ سو، د ventricle pressure دوباره کته راځي، دوباره پریشر ventricle پایین میشه، چرا پایین میشه؟ تا که دوباره د دایسلی خون جا به جا کنه. ما شما گفتیم که ventricle باید دوباره از خون پر شوه و به خاطری که از خون پر شوه باید فشارش دوباره پایین بیاید. دیگه فشار ونتریکل دوباره به 0 یا 5 میرسه، اینجا پایین میشه، مگر فشار اورتا از 80 پایین نمیره. نه، فشار اورتا اینجا د 80 باقی میمونه و اورتیک والا بند میکنه. وقت اورتیک والا بند کرد، دیگه دوباره خون در خود خون ذخیره میکنه و پر میشه. بسیار جدا جدا تشریح کرد. اوکی، این حال من جدا جدا تشریح میکنم، آهسته آهسته باز ما براتون یک جا هم تشریح میکنم. امیدوار هستم این مطلب شما گرفته باشید. در کامنت بر ما بگوین این مطلب دوباره باز تشریح میکنیم. Okay, so let's move to the last curve which already we mentioned is the aortic curve. Guys, we already mentioned the aortic curve. Remember, aorta always determine our pressure. همو فشار که در اورتاس همو فشار قلب ماست. وقتی ما شما فشار یک انسان رو میگیریم، بیسیکلی ما همو فشار اورتا رو میگیریم که به تمام آرتریز انتقال داده میشه. ما شما میفهمیم سیستولیک پرشر ما چند است. خودتان بگوین سیستولیک پرشر وجود ما نورمال چند است؟ 120. Normal systolic pressure is around 120. You can appreciate it. Look, you guys can appreciate it. It's around 120. Normal diastolic pressure is around 80. That is why aortic pressure always remains around 80. That is the normal diastolic pressure. When the ventricular pump blood into the aorta, it increases the pressure of the aorta as well. So the pressure raise up to 120.
then again during diastole drop to 80, but it will remain around 80. Okay, it drops below 80, it will lead to hypotension. ما نمیخوایم که فشار ما زیاد على 80.7 و 60.7 بخاطر که از زیاد پایین شو باز طرف هایپوتنشن میریم، سر ما دور میخوره. از خاطر بلندترین فشار اورتا 120. چطور به وجود میاد؟ وقتی خون از ونتریکل به اورتا داخل میشه، همزمان فشار اورتا را هم امرای خود بالا میبره. اگر شما سر این تمرکز کنید، اینجا هر دو کرب بالا رفته، هم کرب ونتریکل پرشر بالا رفته، هم کرب اورتا پرشر بالا رفته. وقت باز دوباره هر قلب به طرف چی برگشت میکنه؟ دایسلی برگشت میکنه، فشار ونتریکل این تا صفر دوباره برگشت پایین میشه. شما اینجا واضح دیده میتونید برگشت میکنه، مگم اورتا اینجا باقی میمونه، از او پایین نمیره. چرا اینجا باقی میمونه؟ به خاطری که او تعیین کننده فشار قلب خون ماست. از 80 پایین نمیشه تا 60 میباشه، از او پایین تر نمیشه. اگر پایین شد باز چی میشه؟ ما هایپوتنشن میشیم، ما بیهوش میشیم، ما سکته میکنیم. امیدوار است میره گرفته باشین. Okay, can you guys let me know in the comments that you got it? It was the concept regarding aortic pressure. We will apply all of them all together. Did you guys got it? Did you guys get it? Sorry, did you guys get it? Okay, it was a really good concept. I hope you got it. Okay. So what باقی چی ماند؟ باقی دو چیز مانده. دو چیز باقی مانده، اونم برتازی که میکنم. ای باقی مانده، ای که است آوازهای قلب ماست. S1 S2 اوکی، و یک قلب حالت دیگه هم نرمال بوده میتونه S3. اینا ما شما باز میخونیم، کمک برتون اشاره میتونم. اگر شما ای S1 هستم، S1 در آغاز سیستلی شروع میشه. وقتی سیستلی ما آغاز میشه اونجا S1 هستم. چرا میشه؟ ما گفتیم S1 ما از سبب بندش ایوی وال به وجود میاد. اما تو بود یا نه؟ وقتی سیستلی ما آغاز میشد، اینجا یک مرحله بود که به نام آیزوولمیک کنترکشن یاد میشد. اینجا که فشار بلند میرفت، ما شما گفتیم اولین کار که میشه اینجا مایترال وال و ترایکاسپید وال ما بند میشه. وقتی این وال ها بند شد، اینجا اولین صوت اولین صوت قلب به وجود میاد که ما شما میگیم S1 first heart sound. خب باز چی میشه؟ بعد از او دومین heart sound شروع میشه. second heart sound. This is the second heart sound. Look, this is second heart sounds at the beginning of the diastole. You can appreciate it. When we have isovolemic relaxation, the pressure drops in the atria, in the ventricle, and lead to the closure of the aortic valve. اینجا aortic valve close میشه. وقت aortic و pulmonary valve ما close شد، اینجا second heart sound وجود میاد. امیدوار هستم ایرا شما گرفته باشین. third heart sound هم داریم، او را پسان مطالعه میکنیم. سر از او تمرکز نکنیم، سر همین دوستا فعلا تمرکز کنیم. این مطلب گرفتین؟ په دې مطلب پوه شوي؟ پلیز په پښتو کې راته ووایاستئ که پوه شوي، او په دري کې هم دا په کومنټ کې راته منشن کړئ. دا ډیر ساده خبره وه، امیدوارم په دې باندې پوه شوي یاستئ. په پښتو کې هم راته ووایاستئ چې تاسو پوه شوي یاستئ. ډیره مننه. Okay, now one last thing is remaining. One last thing. Okay, हमेशा एक बार दोबारा तकरार करें. وقت ایوی وال ما در این سلاید میریم، ما شما گفتیم وقت ای والوای ما بند میشه، ایره میگیم ایوی وال. ای دو تا وقت بند میشه، اینجا S1 ساوند به وجود میاد یا صدای اول قلب، first heart sound. و ای چی وقت بند میشه؟ وقت سیستلی آغاز میشه. گفتیم وقت اینجا سیستلی آغاز میشه، اولین کار که میشه اینجا فشار بالا میره و ای دو تا وال بند میشه. وقت ای بند شد، از سبب ای صدا به وجود میاد که او را ما میگیم S1 ساوند. خب کله چې د بند شي د تبای S1 sound. Okay, when we have diastole, when we have the beginning of diastole, the first thing which occurs, the pressure in the ventricle drops. When the pressure in the ventricle drops, it leads to the closure of the aortic and this valve, pulmonary valve. These lead to the second heart sound. بس ایره به یاد داشته باشین چې aortic او pulmonary valve چې کله close شي د diastole په آغاز کې الته څه کېږي؟ د موږ سره second heart sound جوړیږي او دلته سیستلی په آغاز کې first heart sound جوړیږي. امیدوار هستم په دې باندې تاسو پوه شوي یاستئ. Okay, یو دانه کرب بل پاتې شو. One last curve is remaining and then we are good to go. One last curve. Remember, one last curve.
This one. We will discuss this one in the very last of our chapter. I will just color it with yellow one. Look, this one. What is this? This is atrial pressure curve. Can you guys appreciate it? This is atrial pressure curve. هم تغیرات کې امغه تغیرات چې په اټریا کې منځته راځي د کارډیک سایکل په وسیله کې پریشر پرته کیږي کته کیږي دته اټریل پریشر کوي لکه ventricle pressure curve. چون Okay, I will discuss the diastolic phase again. Just concentrate on the atrial pressure curve. Okay, atrial pressure curve امو pressure curve دا چې په کې په atrial کې کوم تغیرات د سیستلی و atrial منځ کې راځي هغه pressure curve ته atrial pressure curve. But can you guys see that the strokes of the atrial pressure curve is very low as compared to the ventricular pressure curve? Look, مونږ ویلو چې د ventricle mass ډیر زیات mass لري نو کله چې هغه contraction کوي I will discuss it. That I will discuss your question. Okay. کله چې د ventricle mass مونږ ویل چې ډیر زیات ده کله چې هغه contraction کوي هغه ډیر زیات pressure واردوي کله چې ډیر pressure واردوي remember we have a large curve but the mass of the atria is small. It is little as compared to the ventricle. So when they contract they produce these small curves. So that is why there is minimal change in the pressure of the atria. Remember اگر ما ایرا با هم مقایسه کنیم وقت پرشر د پرشر کرو ventricle و اتریا را با هم مقایسه کنیم شما میبینین که ventricle ما پرشرش خیلی بلند میره به خاطر که امو که زیاد ماس داره مگم پرشر کرو اتریا که زیاد تغییر نمیکنه که ما که بلند میره اگر شما این کرو پایینی را سیل کنین اینجا دوست پایین که وجود داره این زیاد بلند به خاطر که ماس اتریا ما کم است او پرشر کرو ما آل غرض نمیگیریم او را ما شما پسانا میخوانیم دیگه کروا را ما امیال برتون اکسپلین میکنم. Dr. Hadia Rasuli, please avoid chatting in the chat box. We will discuss all the question and queries at the end of the session. You can repeat all of your questions. Just concentrate and let other students to concentrate on the lecture. Thank you. We will discuss your question. I have seen your question. Okay. Let's recall. اوس راځو موږ تاسو ټول شیان یو ځای اپلای کوو نو تاسو ټول شیان باندې پوه یاستئ د شیان له ای سی جی سره کمپیر کوو. ریممبر اوس شروع کوو د مرحله څه و زر په کمنټ کې راته وایي د مرحله څه ده د ډایسلی ده د کومه مرحله ده د ډایسلی کوم فیز ده دا فیز ته وایي اټریل سیستلی. موږ له دې نه شروع کوو لاول له دې نه خپل درس شروع کوو بیا له بعد موږ داخلي زو له اټریل سیستلی نم شروع کړ بیا دلته سیستلی ته زو بیا له بعد ډایسلی ته زو بیرته بیا سیستلی زو درکم په ترتیب سره وایو. نو موږ لاول دغه مرحله ډیسکس کوو د ډایسټولیک فیز ده دا مطابقت کوي له دې مرحلې سره دا دغه څه تکراریږي. Okay, so let's compare it with ECG. What is this? You guys remember what is this? This is P wave. What does P wave do? It cause atrial depolarization. Atrial gets positively charged, right? When we have atrial depolarization, what does it cause? It is followed by atrial contraction. When it is followed by atrial contraction, we have the small atrial wave, the small in the gray line, and there is increase in the blood level in the ventricles. Here the dari برتون تشریح میکنم یک دفعه د انګلیش تشریح کدم اول د دریو پښتو اول موږ دغه مرحله تشریح کوو خو دقت باندې غوږونه سي د ډایسټولیک مرحله ده د مرحله کې څه چل کیږي دلته پی ویو سره ارتباط ورکو پی ویو موږ ویلې و چې اټریل ډیپولرایزیشن ده همدا سم ویلو کنه ها اټریا چې کله ډیپولرایز شي کله چې اټریا ډیپولرایز شي موږ ته چې ویلو چې د اټریل د ډیپولرایزیشن نو وروسته څه کیږي اټریا باید کنټراکټ شي کله چې اټریا کنټراکټ شي دلته په اټریا کې پریشر لګ لوړیږي دلته متوجه سي د اټریا کرب ته لګ پریشر داسې پکې لوړ سلو تاسو وینئ کله چې پریشر لږ پکې لوړ سو ولی کنټراکټ کوي د خبره ما تاسو ته وکړه د دې لپاره کنټراکټ کوي چې کوم وینه په اټریا کې پاتې د هغه وینټریکل ته انتقال کې ده وینه په دې مرحله کې دلته وګورئ په د والیم کې وینه لږ زیاته سوله اوکې وینټریکل ته لږ وینه انتقال کړه. Now what happens? Now we have beginning of systole. Remember, now we enter the systole. We mentioned that
After the P wave, we have QRX complex. What was the QRX complex showing? It was showing the depolarization of ventricle. Nor was ventricular depolarized show. कल چې ventricular depolarized اماده د څه کیږي؟ اماده د contraction کیږي. Do you guys remember? We mentioned کله چې ventricle depolarized د اماده څه کیږي؟ contraction کیږي. نو ځکه موږ داخل سلو د برخه ته دی ته وایي systole. او موږ ویلو چې systole دوه مرحلې لري: isovolemic contraction and ejection. Now we will see the changes which happens in these phases. Okay. So after Q wave, QRX complex, what happens in the pressure of the ventricle? حال ventricle ما آهسته آهسته contraction شروع میکنه. اولین کار که میشه pressure ventricle بالا میره. ما شما خواندیم بعد از QRX complex اولین کار که میشه pressure ventricle بالا میره. میبینین آهسته آهسته بالا میره. وقتی کمک بالا رفت اینجا AV وال ما کلوز میشه. دیدین اینجا AV وال ما شما چی شد؟ کلوز شد. وقتی AV وال کلوز شد چی به وجود میاد؟ اولین هارت ساوند به وجود آمد. اینا همه چیزا را یک جا براتون تشریح میکنه، همه چیزا را. مگم اینجا اگر شما متوجه شوین والیم تغییر نکرده، والیم هم متثابت باقی مانده، والیم کم نشده. میبینین والیم دامو جای است. په پښتو کې درته وایم توجه ورته وکړئ. مونږ فقط ایزوولمیک کنټرکشن ته ګورو، خالي ایزوولمیک کنټرکشن ته ګورئ. ایزوولمیک کنټرکشن دغه مرحله ده د چیرته چې ما خط کش کړی ده. دلته څه چل کېږي؟ لاول QRX کمپلیکس پی سی جی کې منځته راځي. پی سی جی کې څه منځته راځي؟ پی سی جی کې QRX کمپلیکس منځته راغی. اوکې، په پریشر کرو کې څه کېږي؟ پریشر آهسته آهسته زیاتېږي. ایزوولمیک کنټرکشن کې پریشر آهسته آهسته زیاتېږي. اولنی کار چې کېږي دلته ای وی وال کلوز سلو، دغه د مایټرل وال د مونږ کلوز سلو. نو دلته فرست هارت ساوند منځته راځي. دلته وګوره هم دې مرحله کې د مونږ سره فرست هارت ساوند منځته راغی. نو دا شیان باید ټول د تاسو په یاد وي. کله چې QRX کمپلیکس لینه بعد ډایرکټ ventricular isovolemic contraction کیږي. پریشر دلته زیاتېږي. چې پریشر زیات سو مایټرل والو کلوز کیږي. چې مایټرل والو کلوز سو دلته فرست هارت ساوند منځته راځي. مګم ډیر مهمه خبره وګورئ، ventricle کې volume هم داسې پات د ventricle کې volume باندې نه دتللی. اوکې، so what happens؟ volume دغه پریشر دغه پر تزيزي تر څو چې وسی موږ تاسو مخکې ډیسکس کړو تر څو چې دغه والف خلاص شي. دا والف چې دا د والف aortic and pulmonary valve ده. د والف دا aortic and pulmonary valve د ولې خلاصيږي؟ ځکه چې د موږ د ventricle pressure چې دا د aorta pressure ته ورسېدلو، د pulmonary trunk pressure ته ورسېدلو. دا چې خلاص شي د دې نه بعد موږ د سسلی دویم فیز ته داخليږو. دې فیز ته ویل کېږي ejection. Did you guys got it? Did you guys got it so far? Did you guys get it so far? Guys, you got it so far? Okay. Now we entered the second phase. Second phase of Sicily was ejection. Now look at the changes in the ejection. Remember and look at the changes that happens in the ejection carefully. What happens during ejection? During ejection, first we have this ST segment. We mentioned that ST segment is related to contraction of heart. If you can recall from ECG that the ST segment is related to the contraction of the heart or ventricles. Okay, ventricle contracts, the pressure raised further. It also raised the pressure of the aorta until 120 millimeter of mercury. Okay, what happened in the volume curve? Look at the volume curve. The very important during this Sicily, the volume curve drop. Blood is ejected and the volume drop to the 60 ml. Okay. دویمه مرحله څه و؟ مرحله دوم کې است از سیستلی ایجکشن است. وقتی اینجا اورتیک و پلمونری والو باز شد چی میشه؟ پرشر دیگه هم بلند میره، با شدت رپید ایجکشن میشه. وقتی رپید ایجکشن شد فشار تا 120 در اورتا هم بالا میره، به خاطر که با فشار خون داخل اورتا شد. اینجا شما میبینین که فشار هر دو ونتریکل هم بالا شد و اورتا هم تا 120 رسید. و اینجا د والیم چی تغییر به وجود میاد؟ والیم د قلب کم میشه. کجا میره؟ خون ما میره طرف اورتا و پلمونری ترنک. از خاطر والیم باقی میمانه تا کجا میرسه؟ تا 60 ml. در قلب ما فقط 60 ml میمانه، متباقی به شکل استروک والیم میره طرف اورتا و پلمونری ترنک. این مرحله ماست ایجکشن. و اینجا دو مرحله وجود داره، یک رپید ایجکشن، یک سلو ایجکشن.
اورم گفتیم که رپید ایجکشن از خاطر جالب میشه که تفاوت فشار بین قلب و اورتا زیاد است، اما وقتی آهسته آهسته فشار اورتا بلند شد تفاوت بین این دو تا کمتر میشه، آهسته آهسته خون دیگه ایجکت میشه. خب ایجکشن خواندیم و این ایجکشن مساوی است با، یاد داشته باشین این مساوی است با ST سگمنت و T ویو. این را باید داشته باشین. اگر کس پرسون کن در جریان ایجکشن کدام ویو در قلب وجود است، شما میگم T ویو و ST سگمنت. خب T ویو ما شما چی گفتیم؟ T ویو ما شما گفتیم که این مساوی است با ریلکسیشن اف هارت. یادتان هست؟ حال دیگه آهسته آهسته قلب ریلکسیشن شروع میکنم. خب what was T wave? T wave was repolarization of ventricle. You remember T wave was repolarization. حال قلب با repolarization داخل میشه. بعد از repolarization ما شما خود ما میفهمیم که بعد از repolarization قلب باید چی کنه؟ استراحت کنه. Then we enter into the diastolic phase. Now remember we will discuss the diastolic phase. We had a question from a student. Now please be attentive. Okay. تا اینجا راسلی خلاص شد. حالا دایستولیک چی میشه؟ اولین چیزی که میشه تی ویو میشه. تی ویو آمد، بعد از چی میشه؟ بعد از دومین چیزی که میشه فشار پایین میاد. ببینین فشار پایین آمد، آهسته آهسته آیزوولمیک ریلکسیشن میشه. والیوم تغییر نمیکنه، والیوم حال خون در قلب جابجا نشده، فقط فشار پایین میاد. چرا فشار پایین میاد؟ خون جابجا نشده، به خاطر که در ونتریکل جابجا شه اول خوب باید فشار پایین شود تا که خون برگشت کرده بتونه. صحیح؟ دیگه یک چیز اینجا رخ میشه، اینجا اورتیک و پلمونری والو ما کلوز میشه. ریممبر کلوز شد یا نه؟ اینجا یک نوچ با وجود میاد، این نوچ پسان میخونه. فقط اینجا ببینین، اینجا یاد داشته باشین وقتی فشار پایین شد اورتیک پلمونری والو کلوز شد. وقتی او کلوز شد کدام صدا با وجود میاد؟ ما شما خواندیم S2. صحیح شد؟ صدای دوم قلب. خب اینجا چی میشه؟ اورتای ما تا اینجا میه تا 80 اینجا ثابت میمانه و ونتریکل ما دیگه هم پایین میشه تا 0 و 5 برگشت میکنه. چرا برگشت میکنه؟ تا که خون در خود جابجا کرده بتونه. حالا مرحله بعدی ما شروع میشه. چی وقت مرحله بعدی ما شروع میشه؟ زمانی که مایترال و ترایکاسپید وال ما باز شود. اینجا والوای ما باز شد. اینجا چی میشد؟ بسته میشد. اینجا چی شد؟ همون والوایی که بین اتریا و ونتریکل است، ترایکاسپید و وایترال وال، او باز میشه. وقتی باز شد دیگه خون پر میشه، ونتریکل از خون پر میشه. میبینین بعد از او آهسته آهسته والیوم تغییر میکنه. میبینین؟ خب اینجا چند مرحله وجود داره؟ اینجا دیگه مرحله آیزوولمیک ریلکسیشن خلاص شد. حالا ما به مرحله های بعدی میریم. مرحله بعدی است رپید فیلینگ and slow feeling and atrial systole. 3 مرحله میشه، دیگه خون پر میشه. ببینین در رپید فیلینگ چی میشه؟ همیشه باید داشته باشین پسیو بلاد موومنت میکنه. پسیو بلاد موومنت چی معنی؟ پسیو بلاد موومنت به این معنی خونی که از پایین وجود و از بالای وجود به رایت اتریوم آمده بود و مستقیم بدون قدم کار به اتریوم خود به خود طرف ونتریکل به شدت داخل میشه. اینا میگه رپید فیلینگ اینا و بیشترین خون همینجا، بیشترین قلب همینجا پر میشه. میبینین بعد از چون فشار ونتریکل آهسته آهسته بالا میره، تفاوت فشار بین ونتریکل و اتریا کم میشه. بعد از آهسته آهسته اینجا خون دیگه هم برگشت میکنه. اینا میگه slow feeling یا reduced feeling. اوکی. آخرین کمک خون که در اتریا باقی میمانه و با وسیله کنترکشن اتریا دوباره چی میشه؟ در ونتریکل انتقال میگه. اینا میگه اتریال سیستولی. حالا اگر شما که زیرک هستین در شک نیست، اینجا شما دوباره گفته میتونه که دکتر صاحب امو مرحله که از اینجا ما آغاز کرده بودیم از اتریال سیستولی دوباره ما شما رسیدیم. اینا پی ویو ما دوباره رسید، دوباره امونجا ما شما رسیدیم. ای بود امو مرحله دایستولی ما. باز از اینجا قلب ما شروع میشه، کیو آر اکس کمپلکس به وجود میاد، باز فشار بالا میره و همین قسم سیستولی ما تکرار بود. شما اینجا کدام سوال دارین؟ مرحله های اتریا و سیستولی را همراه با پریشر کروش خواندیم. دو چیزی که اینجا ذکر شدنی است و را بسانا برتان بگم و تغییر فشاری که
د اتریا به وجود آمد، او را من میال ذکر نکردم، پس آنها براتون ذکر میکنم و او صدای سوم، صوت سوم او را براتون ذکر میکنم. خب یک چیزی که براتون گفتم، وقتی دایسلی میشه بازم فشار اورتا زیاد پایین نمیره. اینجا میبینین تا 80 میایه، به خاطر که این تعیین کننده فشار وجود ما است، چون اونجا خون در داخل اورتا وجود داره که او سبب جور شدن فشار در اورتا میشه، یا سبب causing the pressure in aorta, so it won't decrease from 80 to 60 millimeter of mercury. Do you guys have any question regarding this? Then I will explain the third heart sound. If you guys have any question, just ask any specific question. All right. Rapid flow. Yeah, rapid flow. Okay, very good. Okay, you guys got it. Just repeat it with yourself. Okay, I will explain the directly in Pashto or Dre again, so you guys get it. Okay. ما گفتیم وقت ejection شد، خون از قلب خالی شد. اینجا ejection ما شد، قلب ما از خون خالی شد. حالی چی شد؟ فشار حال تی ویو آغاز میشه. تی ویو ما چی است؟ ریپولارایزیشن. ونتریکل ما باید ریپولارایز شود، یعنی ریلکس شود. وقتی ونتریکل ما ریلکس شود، اولین چیز است مرحله دایسلی آغاز میشه. مرحله دایسلی 4 مرحله داره، 1 2 3 4. مرحله اول که است آیزوولمیک ریلکسیشن است. چی معنا میده؟ فشار آهسته آهسته پایین میه، مگر خون در قلب جا شده نمیتونه. چرا؟ به خاطر که مایترال و ترایکاسپید والو ما هنوز بند است. به خاطر اینکه این باز شود، باید فشار ونتریکل ما خوب پایین بیاید، از اتریا که پایین بیاید تا که اینا باز شود. وقت اینا باز شد، آیزوولمیک ریلکسیشن ما پایان مییابه و ما داخل میشیم در مرحله فیلینگ. حال شما ببینیم این مرحله های فیلینگ است. از کجا میفهمیم؟ از اینجا میفهمیم که اینجا در والیوم کرو تغییر آمد. خون ما در قلب یک پایین بود تا 60 مل بود، حالا آهسته آهسته بالا میشه تا که دوباره به 140 مل برسه. این در 3 مرحله دایسلی فیل میشه. اولین مرحله رپید فیلینگ بود که خیلی زود فیل میشه و این پسیو مرحله است. اینجا نیاز به کار فعالیت اتریا نیست. بعد از اون مرحله که است، مرحله بعدیش که است سلو فیلینگ است یا ریدیوس فیلینگ، و بعد از اون که است آخریش که است اتریال سیسلی است. اینجا اتریا ما انقباض میکنه، باز مطابقت میکنه با همو مرحله اولی که اینجا ما خواندیم پی ویو می وجود میاد و همو سیسلی دایسلی ختم میشه و سیسلی آغاز میشه. امیدوار هستم این را یاد گرفته باشید. خب اینجا یک چیز دیگه براتون ذکر میکنم، متوجه باشین. یک چیزی که شما باید بفهمین این است که صدای سوم هارت یا third heart sound چی وقت به وجود میاد و چرا به وجود میاد. بازی را به تفصیل میخوانیم. در آغاز یا در وسط در میان دایسلی اینجا سوم صدای حلق به وجود میاد. وقتی در قلب ما در ونتریکل ما مد سلاید پسان بعدی پشت سر میرم، اینجا وقت قلب ما در حالت دایسلی است و اینجا پر از خون است. اینجا خون از اینجا به شدت میآید، قط دیوارای ونتریکل و قط خونی که اینجا وجود داره میخوره، یک صدای تولید میکنه که او را ما شما میگیم third heart sound. وقت خون سر خون میخوره میچکه، اینجا صدا تولید میشه، third heart sound میگه. این heart sound ما قط استتوسکوپ شنیده نمیتونیم که زیاد مسلکی نباشیم. کسانی که زیاد متخصصین باشه شاید این صدا را در حالت لیترال دیکوبیتس و پوزیشن ما شما پسان میخونیم شاید بشنوه، مگم کته فونوگرام ما میتونیم این را تشخیص کنیم. مگم این در باز مرحله های مریضی هم با وجود میاد که او را باز ما شما میخونیم و در حالت نرمال هم بوده میتونم. یک صدای چهارم است که او را چهارم هارت ساوند میگه، او را پسان ما شما میخونیم. او که با وجود آمد او در بیشترین مرحله اب نرمال است. او چی وقت با وجود میاد او را پسان ما شما میخونیم. این را گرفتین این منظوره؟ Okay. So I guess the only curve which we not explain, the only curve is the atrial pressure curve. I will explain it a little bit, then we will explain it in detail later. زمانی که اتریا اینجا کنترکت میشه ما شما خواندیم. چرا کنترکت میشه؟ به خاطری که میخواد اما خونه که در اتریا باقی مانده او را به قلب ونتریکل انتقال بده. اینجا کنترکت میکنه. اینجا کمک فشار اتریا بالا میره. این فشار که بالا رفت این را میگه A wave. Just remember when the atria contract there is a raise in the pressure of the atria
and it produce a wave which is called A wave. اگر با پسونه از پیشتون پرسان کنم که A wave از سبب چی به وجود میاد، تاسو باید پوه شئ چې A wave د اټریا د کنټرکټ له وجې نه وجود راځي. دا په کوم فیز کې وجود کې راځي؟ د ډایسلی په فیز کې. اوکې، ولی وجود ته راځي؟ ځکه هغه وینه چې په اټریا کې پاتې ده هغه هم ventricle ته انتقالیږي. اوکې، دوم چی میشه؟ دوم اینجا دوم ویو به وجود میاد. ای ویو و میگه سی ویو. ای چرا به وجود میاد؟ وقتی قلب ما انقباض میکنه، ventricle ما انقباض میکنه به شدت، چی میشه؟ اینجا والهای ما بسته است، خون برگشت نمیتونه به اتریا. But it lead to the backward pressure of the valve in the atria and it produce the C wave. داس چل کیږي کله چې ventricle contraction کوي، وینه خو د اورټا او د پلمونري ټرنک طرف ته زموږ تاسو ویلي، مګم ای وی وال بند دي، د اټریا طرف ته برگشت نسی کولای. خو چون فشار ډیر شدید دی، لږ فشار برگشت کوي د اټریا طرف ته، دلته سی ویو په وجود راځي. په سی ویو due to the back pressure of the AV valves on the atria. Okay, what about this one? The last wave is this one. This one is called V wave. I will just zoom out the slide and you can appreciate it. This one is the V wave. इसी वक्त वजूद में आया. It produces when we have filling of the ventricle. We have rapid filling of the ventricle. It produces the V wave. कल अच्छी filling of the ventricle. Sorry. When there is filling of the atria. کله چې پریشر په وینټریکل کې کتل ارسي نو الته اټریا لوینن ریډه کیږي. کله چې اټریا کې وینه جمع سي د اټریا پریشر لګ جګیږي، دته وی ویل به کیږي. وی ویو is due to the filling of the atria at the beginning, at the end of the cystlia, at the beginning of the diastole. We will discuss it later. Just get familiar with three wave: A wave, C wave and B wave. Did you guys understand it? Got it? Can you guys mention, just remember the name and why wave are produced? Okay, let's move to the next lecture. Let's move to the next topic and we will discuss it. We have discussed everything regarding this slide and I hope when you repeat this lesson you guys will understand everything. Okay, let's move. خب این فیزهای است. فیزها رو من دوباره براتون تکرار نمی کنم. فیز اتریاس سلی رو ما شما خواندیم که پی ویو بود و چی میکرد؟ کنتریبیوت میکرد. این چیزها رو ما شما خواندیم. کدام فیز است؟ اینجا برات میگم ای فیز ای ویو، فیز ای ما است. خب دوم ما شما خواندیم. دوم چی بود؟ اوکی، دوم که است؟ دوم لکچر کما که مانده دیگه خلاص میشه. خب دوم مرحله ما شما چی؟ این ممو شکل است که ما شما خواندیم دیگه. سر ازش خودتون تمرکز کنین. همون چیزایی که ما اونجا خواندیم دقیقاً همون چیز است. صحیح؟ دوم مرحله ما شما بود ایزوولمیک ventricular contraction. ایره با دقت خواندیم. تمام چیزای خواندیم که فست هارت ساوند به وجود میاد، کیو آر ایکس کمپلکس می باشه. صحیح؟ این چیزا رو ما شما خواندیم که پرشر بالا میره دیگه. ایره شما باز همراهتون بخونین. سوم مرحله رو خواندیم rapid ventricular ejection. یادتان هست اورتیک وال ما اوپن میشه، اینا منشن کردیم. اورتیک وال ما اوپن میشه و بعد از اون چی میشه؟ خون ما ایجکت میشه با پرشر. این چیزا رو ما شما خواندیم. و اینجا یک چیز دیگه هم گفتیم که د اتریال پرشر کرو اینجا سی ویو به وجود میاد اگر یادتان باشه. اینا دادا آخرا خواندیم. اوکی، let's move to the next one. چیزا رو به خاطر اینا میگم که خواندیم باز خسته کن براتون میشه. اسلایدا رو شما خودتون هم خوانده میتونید. این همون گپ است که ventricular والیومش کم میشه وقتی ایجکشن شد. گفتیم ventricular والیومش چی میشه؟ پایین میره. او را خواندیم. اوکی، reduce ventricular ejection. اینم گفتیم که اول ایجکشن به سرعت میشه، بعد از او آهسته میشه. او را وجهش خواندیم که چرا آهسته میشه؟ به خاطر که تفاوت فشار بین اورتا و ventricle کم میشه دیگه، آهسته خون بیرون میره. بعد از چی بود؟ بعد از او دایسلی شروع میشد. دایسلی اما دوم مرحله بود. The diastole اولین مرحله که بود چی بود؟ ایزوولمیک ventricular relaxation بود. یادتان هست؟ خب اینجا گفتیم اورتیک و پلمونری وال ما هم بسته میشه و کدام صدای قلب به وجود میاد؟ second heart sound. We studied that, right? This is the second heart sound. Okay. و اینجا یک چیزی براتون گفتم. وقت اورتیک وال باز میشه، بسته میشه، اینجا من براتون یک چیز نشان میدم که مهم است. ای گپ یاد داشته باشین. اینا میبینین انسیسیورا and dichrotic notch.
ایره یادداشت ایره براتون ذکر کرده بودم امونجا. وقت اورتیک و پلمونری والو ما بسته میشه، خیلی به شدت بسته میشه. اینجا چی میشه؟ کمک فشار در اورتا بالا میشه، اونجا یک نوچ به وجود میاد که او را به نام دایکروتیک نوچ یا انسوسیورا میگه. اگر ما براتون رسم کنم، مثلا شما دقت کنین، اگر ما براتون رسم کنم خیلی به آسانی، ای بود 80، ای بود فشار 80، اینجا بود 120 ml. چی میشد؟ در حالت دایسلی در اورتا با فشار 80 بود، باز آهسته آهسته بلند میرفت، اینجا اورتیک وال ما کلوز میشد، اینجا یک نوچ تولید میشه، باز اموت پایین میره، اموت مستقیم سیده میره. این نوچ که اینجا تولد میشد از سبب بند شدن اورتا و پلمونری وال، این را ما میگیم دایکروتیک نوچ یا انسیورا. امیدوار است گرفته باشین، کدام چیزی نیست، فقط به یاد داشته باشین، کس از پیشتون پرسان کردن میتونه. اوکی، let's move. سلاید، تاسو سلایدز وینئ؟ زما بعضی مسئولین وایي چې موږ سلایدز نه وینو. سلایدز مو وینئ؟ اوس دا تو اوکې اوس ښه معلومه. اوکې. دایکروتیک نوچ که تاسو غواړئ چې چیک یې کړئ، دلته هم تاسو کتای شئ. ګورئ په دې ځای کې هم تاسو کتای شئ، دلته وګورئ، دلته هم لیکل شوي دي درته، ته له ځان سره بیرته کتای شئ. صحیح ده، دا دونه خټه خبر نه، دلته هم تاسو کتای شئ. دلته فقط ریممبر دا د ایورټیک او پلمونری وال په شدت سره چې کله بند شي د دې له وجې نه منځته راځي. اوکې let's move. All right, we discussed the ejection, we discussed isovolemic contraction, rapid ventricular filling. We told you then when the mitral valve open, it lead to the rapid filling of the ventricle, right? And here we had the third heart sound, remember, okay, which is normal in children. In adults it is associated with disease, please remember it. In children we can hear it, it is normal, but in adults it can associated with some disease. We will discuss it later, okay? And the third heart sound occurs during the rapid ventricular filling, just remember it, okay? Then we had reduced ventricular filling, we discuss it, okay? And it is the longest phase of the heart cycle, okay? Just this point, it is the longest phase of the cardiac cycle, just remember this, okay? There is nothing special. Sympathetic stimulation, Dr. Ilyas had discussed that in previous lecture. Heart sound, okay, so we will come to the heart sound. We discussed that normal heart sound composed of S1, S2 and S3. There S3 could be pathological, could be normal, but S4 in majority of the cases it is definitely pathological, okay? We discussed that first heart sound is produced by closure of the mitral and tricuspid valve. Is there any difficulty here? Is there any difficulty? صدای S1 از سبب بسته شدن mitral و tricuspid به وجود میاد. این بارها ما خوندیم، انشالله که فهمیده باشین. اوکی. S2 چرا به وجود میاد؟ این هم گفتیم از سبب بسته شدن aortic and pulmonary valve به وجود میاد. این هم باید داشته باشین. صحیح؟ حالا این ما کجا به خوبی شنیده میتونیم؟ این در این عکس میبینیم. این شما ببینین. این طرف چپ قلب است، این طرف چپ قلب است، این طرف راست قلب است. اگر شما میخواین S1 رو بشنوین، بهترین جایش همین جاست. این ایریا رو اپکس آف هارت هم میگه، mitral ایریا هم میگه. ریممبر این the fifth intercostal space است. بهترین جایی که اگر شما میخواین S1 رو بشنوین امی هستم. اگر شما میخواین S2 رو بشنوین، شما میتونین the second intercostal space برین، اینجا میتونین بشنوین. بهترین جایش همین جاست، اینجا شنیده میتونین. بعدن ما شما یک چیزی داریم به نام splitting of heart sound. یک نفر دکتر هادیه پرسان کرد که چرا splitting of sound میه. اون مرحله را ما شما پسانا هم مطالعه میکنین. کمک ما براتون اشاره میکنم. معمولا اتومی باشه که ما دو ساوند میشنویم، لب یا لب و دب. وقت شما سر قلب یک کس استتوسکوپ بانیم، لب که است S1 می که از این دوتا به وجود میاد، ترایکاسپید و مایترال والو، و دب که است از سبب پلمونری و ایورتیک والو. ما این را جدا شنیده نمیتونیم که بسته شدن ترایکاسپید والو جدا بشنویم، باز بسته شدن مایترال والو جدا، باز از پلمونری، نه، اتو نمیشه. اینجا
اگر ما از طریق خوب میشنویم معمولا در حالتهای نرمال این دو تا را یک جا میشنویم لو و این دو تا را دب. خب بعض وقتا میشه که این دو تا را جدا جدا هم بشنویم. بعض حالتهای پاتولوژیکال وجود داره. در یک حالت نرمال هم اینا از هم دور می باشه. در کدام حالت نرمال؟ او حالت میگه splitting of heart sound. او حالت میگه splitting of first heart sound. این را به یاد داشته باشید. خب زمانی که ما شما تنفس میگیریم زمانی که ما شما تنفس میگیریم اینجا میشه که inspiration در حالت inspiration splitting of first heart sound شوه. چرا؟ وقتی ما شما تنفس میکنین کما که ما میرم طرف دایگرام قلب. اگر این را فهمیدین یک مطلب خیلی خوب خواهد فهمیدین. خب ما میرم طرف دایگرام قلب که اونجا براتون رسم کرده بودم. خب اینجا اینجا اگر شما دقت کنین اینجا ای که هست ای tricuspid valve است. یکی هست mitral valve است. سیستم یکی هست tricuspid valve یکی از mitral valve. معمولا این دوتا با هم با کم فاصله از هم بسته میشه و کم فاصله که هست اینجا یک تفاوت بین این صدا به وجود میاد که او را ما شما سپلیتینگ میگیم یا جدا شدن صوت اول. سیستا سپلیتینگ چندین مرحله پاتولوژیکال هم داره که او را ما پسانا میخوانیم، در دیتیلش نمیریم. بگم این میتونه در حالت نرمال هم باشه و او سپلیتینگ میگیم نورمال سپلیتینگ اف دی فرست هارت ساوند. سیستا این دو تا اگر با هم یکسان با هم بسته نشه. امیدوار هستم این مطلب گرفته باشید. خب بعض وقت میتونه که پلمونری و ایورتیک وال هم با هم یک همزمان بسته نشه. او صوت اونجا هم سپلیتینگ به وجود میاد که او را میگه پلمونری and aortic valve splitting. در کدام حالت به وجود میاد فعلا به خاطر ذکر نمی کنم که درباره از این درس مکمل دارین. اگر کسی سوال مشخص کرد با جواب میدیم. خب میریم به سوالات دیگه. به درس متباقی کجا بود درس ما؟ درس خواندیم که اینجا بهترین شنیده میتونه. گفتیم یک هارت ساوند هست S3. S3 را گفتیم در اطفال در حالت نرمال هم به وجود آمده میتونم. S3 in early diastole during rapid ventricular filling phase. Base heart at apex with patient in lateral decubitus position. Associated with filling pressure, mitral regurgitation, aortic regurgitation, heart failure, and more common in dilated ventricle. Okay, children, young athletes, young adults, pregnancy. Okay, turbulence caused by blood from left atrium mixing with end systolic volume. خب چی میگه اینم؟ میگه اگر شما میخواین third heart sound به بهترین شویه بشنوین، اول خود شما مریض تانه در lateral position بانین. این پوزیشن میگه lateral decubitus position. بعد از اون میگه که شما استیت تانه ببرین به apex heart. این هست apex heart. اینجا شما استیت تانه اینجا بانین. سیستم وقت استیت تانه باندین اگر امی کس اتلیت باشه، ورزشکار باشه یا یک طفل باشه، سیستم یا در جریان حمل، شما میتونین این صدا را شاید بشنوین. چرا این میشه؟ کما که اشاره میکنم در جریان حمل چی میشه؟ خون ما که هستم دایلیوت میشه، دایلیوشنال انیمیا میشه. وقتی دایلیوشنال انیمیا میشه خون ما رقیق میشه. وقتی خون ما رقیق شد خون سر یک دیگه که میچکه صدا تولید میکنه، یک تربولنس فلو به وجود میاد. همیشه که انیمیا شود خون ما تربولنس فلو میکنه، جریان خون بدون واسط. یکی لامینار است که مستقیم موازی حرکت میکنه، کدام صدای تولید نمیکنه. یکی تربولنس فلو است که خون یک قسم حرکت میکنه، در این حالت با صدا تولید میکنه. هر وقت تربولنس فلو شد مثلا انیمیا، در اونجا باز همه قسم یک صدا تولید میشه که او صدا را ما شما میگیم S3. امیدوار هستم په دې مطلب باندې پوه شوي یاست. یو چا پوښتنه وکړه وایي دا پښتو کې توضیح کوي، زه بیا درته وایم. صحیح ده؟ داسې حساب ده چې S3 په بعضې نارمل حالتو کې هم تولیدېدی شي. په کومو نارمل حالتو کې؟ کله چې مثال انیمیا ولري، کله چې مثلا
ته پریګننسي ولر پریګننسي کې انیمیا منځ راځي کله چې مثال اتلیټ ووسي کله چې مثلا ماشوم ووسي په دې کې څه چل کیږي چې کله د اټریا نه وینټریکل ته وینه تویږي دا چې یو بل سره لګیږي دلته आवाज تولیدېږي دا بهترین په کوم حالت کې مونږ اورو په لیټرل پوزیشن کې په دې پوزیشن کې لیټرل پوزیشن کې پیشنټ سم لوي لیټرل ډیکوبیټس پوزیشن دی ته وایي خپل سټیټوسکوپ په اپیکس اف دی هارت باندې کېږدي صحیح ده کنه اپیکس اف دی هارت باندې بکېږدي او دلته به تاسو کېدای شي هغه غواوري دا ولې وجود ته راځي کله چې انیمیا شي د مونږ بلډ لیمینار فلو نه کوي یعنی موازی فلو نه کوي دا رقم نه زی چون وینه رقیق سي او دلته دا ډول سرکولر موشن باندې فلو کوي دا سرکولر موشن چې کله وینټریکل ته وینه داخلي زی د دې له وجې نه आवाज تولیدېږي دلته وایي S3 کله چې د مونږ په وجود کې بعضې پیتالوژي منځته راشي in some pathological condition in which there is hyperdynamic circulation دا زه تاسې نه برډن کوم فقط دومره پوه شي چې کله بعضې پیتالوژي راشي او په زړه کې وینه ډېره جم کېږي صحیح پمپ کوی نه سي بیا کې هم تھرډ هارت ساوند پروډیوس کېږي چې هغه به وروسته موږ تاسې وایو فقط دا زده کوئ کله چې په وینه په وجود کې ډېره زیاته وینه صحیح نس پمپ کوی مثلا هارت فیلیر ده یو پیشنټ ته هارت فیلیر ده په زړه کې مخکې نه وینه ده نوره وینه پر اساس راځي نو دلته خو به آواز پروډیوس کېږي دلته به S3 ساوند پروډیوس کېږي شما این مطلب گرفتین لطفا در کامنت ایرا بگوین اگر شما این منظور گرفته باشین تا هارت فیلیر چون در قلب ما خون باقی میمونه به درستی پمپ نمیشه خون نوی که میایه همراه خون گذشته میکس میشه و صدا تولید میشه او را ما میگیم S3 پس اگر کس از پیش شما پرسان کرد که یک نفر است او هارت فیلیر داره او هم پروگرسیو بود پیشرفت کرده خیلی پیشرفت معذرت خیلی پیشرفت کرده شما بگوین آیا کدام S3 را ما شنیده میتونید شما میگین بله شنیده میتونیم okay very good all right let's move to the S4 S4 is pathological in majority of condition okay in pregnancy and in anemia just you have to correct the anemia of the patient okay there is no pathology with the heart so we can say heart is functioning normal you have to correct the underlying pathology pregnancy definitely when the patient recovers or there is delivery she will come back to the normal condition and if there is anemia you can correct the anemia by giving supplements okay all right it was just a question we will take the question at the end of the session fourth heart sound in late diastole okay when does it occur in late diastole چی وقت این واقع میشه در آخر دایسلی در آغاز دایسلی سیوم هارت ساوند است و در آخر دایسلی چهارم هارت ساوند است چرا به وجود میاد due to atrial contraction due to atrial kick زمانی که اتریای ما در آخر کنترکشن میکرد اگر یادتان باشه در مرحله چهارم دایسلی ما گفتیم اتریال سیستولی است اونجا وقت اتریا کنترکشن میکنه اگر ونتریکل ما زیاد هایپرتروفیک باشه یا در یک مرض باشه که هایپرتروفی شده باشه یعنی ماسشان کلان شده باشه وقت اتریا کنترکت میکنه به شدت وقت خون همراه جدارهای ونتریکل میخوره اونجا یک صدا به وجود میاد که او را ما میگیم چهارم هارت ساوند و این زمان به وجود میاد که قلب ما هایپرتروفیک باشه مثلا یک کس فشار بلند خون داره این را پسانا باز ما میخوانیم شما تشویش نکنین با گذشت زمان قلبش کلان میشه هایپرتروفیک میشه وقتی جدار قلبش کلان شد بعد از او چی میشه فورت هارت ساوند او به وجود آمده میتونه okay just I will move to the previous slide remember we discuss here we have the fourth heart sound remember you can say the fourth heart sound is here I will draw it for you guys here very good all right so when there is atrial systole there is contraction of atria it ejects the blood from atria into ventricle and when that blood get in touch with the stiff ventricular wall in hypertrophic ventricle it will lead to the fourth heart it is pathological زمانی که هم چهارم هارت ساوند شنیده شد معمولا شنیده نمیشه ای صوت ای میشه از طریق فونوکاردیوگرام همون وسیله است که صداهای قلبی را ثبت میکنه ما که التراساوند یا ایکو قلب میکنیم تا هم اپشن وجود داره در اونجا او را ریکارد کرده میتونیم که استروسکوپ شنیده نمیتونیم باز اونجا که ریکارد شد در کدام حالت میشه در حالتهای پاتولوژیکال
وقتی قلب ما عضلاتش کلان شده باشه هایپرتروفیک شده باشه pathological hypertrophy remember pathological hypertrophy and then we have the fourth heart sound guys you guys understood right شما فهمیدین لطفاً در پایان برات بگوین خیلی براتون و اگر شما میخواین چون شنیدن نمیتون کوشش میتونین که در lateral decubitus position در می حالت ایره یک کوشش کنین okay let's move all right the last کسانی که خسته شدن خیلی افضل خلاص بشین 10 دقیقه دیگه از پیشتر میخوام all right are you guys excited for the next topic شما هیجان هستین لطفاً در کامنت بگوین خیلی یک چی هستن شما باید حوصله‌تون از دست ندین خیلی یک موضوع جذاب و جالب هستم okay very good okay jugular venous pressure what is jugular venous pressure it is the pressure in internal jugular vein remember when we measure the pressure in internal jugular vein it is called jugular venous pressure why do we measure the pressure in internal jugular vein just to measure the pressure in the right heart in the right atrium okay so why we measure the pressure in the internal jugular vein it is directly related to the right atrium we measure the pressure in right internal jugular vein it is correlate with the pressure in the right atrium okay basically سکیږي موږ څه چل کوو موږ یو شی لرو jugular venous pressure لکه تاسو په دې عکس کې ګورئ زه به تاسو ته ښکاره کړم دا د موږ internal jugular vein ده که تاسو نه پوهیږئ بس دغه عکس کې ځان په پوه کړئ دا وروسته بیا موږ تاسو وایو دا یا کېدای شي ویلی وي دا موږ internal jugular vein ده دلته د موږ تاسو زړه پروت ده د right atrium نه مستقیم internal jugular vein راوځي سره په خلاصو د right atrium نه internal jugular vein دلته منشا اخلي دا څه ویلای شي بریکیوس پیلیک ټرنک اخلي بیا دا اخلي نو که چیرته موږ د دې پریشر معیار کو دا مطابقت کوي سي د رائټ اټریل پریشر سره نو ولې موږ د رائټ اټریل پریشر کوو د رائټ اټریل پریشر د دې لپاره کوو چې ډیر داسې مرزونه دي چې په کې د رائټ اټریل پریشر جګیږي باید موږ تاسو ته د رائټ اټریل پریشر معلوم وي د دې د معیار کولو دوه غټي طریقې دي یو خو کلینیکل طریقه ده چې په دې عکس کې شودل شوی ده دومره طریقه چې دا انویسیو طریقه ده چې دغه لپاره په دا وین کې کاتیټر داخل کیږي او بیا رائټ اټریوم ته ضرورت کیږي هغه انویسیو طریقه ده په وارد کې موږ تاسو په دې طریقه کو دغه نن انویسیو طریقه ده اگر شما میخواین که فشار رائٹ ایٹریم بفهمین شما جگولر وینس پریشر بگیرین جگولر وینس پریشر همون پریشره که است که همون وریدی که از قلب از رائٹ ایٹریم برآمده او یک ورید میته که اینترنل جگولر وین نامیده میشه اگر ما فشار از زیر ادجست کنیم بگیریم ادجست کنیم این مطابقت میکنه با رائٹ ایٹریم پریشر چرا میگیریم به خاطر که بعضی مرضای است که دو تغییرات در رائٹ ایٹریل پریشر میاد و ما شما باید بفهمیم که این مرض خو نیست از سبب همون تغییر فشار دیده میتونیم اوکی در کدام حالت ها ما ایره گرفتیم دو حالت میتونه ایره بگیریم یا خو انویسیو ای است که اینجا یک کاتیتر داخل کنیم از طریق یک عملیات خرد داخل کنیم این کاتیتر میره طرف رائٹ ایٹریم و از اونجا فشار ثبت میشه در ماشین طریقه دومش ای است که ما کلینیکلی در وارد خود ببینیم با وسیله فقط دو دانه خطکش دیگه به هیچ چیز نیاز ندارین با وسیله دو دانه خطکش اگر شما خواستین این طریقه ش بفهمین ما ویدیوش هم براتون روان میکنم در گروپ شما طریقه گرفتنش بفهمین شما فعلا سر طریقه گرفتنش تمرکز نکنین فقط بفهمین چی است و چرا ما این امروز مطالعه میکنیم اوکی تا اینجا را فهمیدین زمانی که شما میخواین دوارد مریض جگولر پریشرش بفهمین اول خو شاید مریض د 45 درجه بلند میکنین دو دانه خطکش میکنین به این ترتیب گرفته میشه این چیزا را پسان میخوانیم فعلا میم چی هستی اوکی جگولر پریشر مطابقت میکنه با امو پریشر رایت ایتریوم امو وقتا که من اولا برات گفتم که من این چیزا حال نمیخوانم پسانا برات میخوانم حال ما او شما ایران مطالعه میکنیم این پریشر کرو که ما شما کمک خواندیم مطالعه به دیتیل نکردیم اینمی این خود خودش یک دنیا داره یک معلومات داره حال این کرو ما میخوانیم خب چون ما مستقیم رایت ایتریم خوانده نمیتونیم ما جگولر وینس کرو میخوانیم که مشابهت با می داره و با سر رایت هارت تطبیق میکنیم
تاسو چل کوو چې موږ تاسو ویلي چې د رائټ اټریل پریشر کرب موږ تاسو مطالعه نه کړه. موږ اوس جوګلر وینس پریشر کرب مطالعه کوو، هغه رخلو پر رائټ اټریم باندې مطابقت کوو، نو دا به موږ رائټ اټریل پریشر کرب سي. خام نورمال جوګلر وینس دغه من ترته ویلي چې په دوه طریقو باندې کیږي، انویسیو way with catheter and non invasive which we do in the ward. Okay, normal pressure remember is around 6 to 8 okay centimeter of water, and if we have above 8, for example we have 12 okay centimeter of water, it means that we have hyperdynamic circulation, hypervolemia. If we have below 5 like this, we have hypovolemia. دا د دې اهمیت په دې کې دا چې د دې نه مونږ کولای شو چې معلوم کړو چې یو پیشنټ خو په شوک کې نه، هایپوولیمیک شوک کې نه. که چېرته د مونږ جوګلر وینس پریشر له 15 نه کته سي که نه، نو مونږ ویلی سو چې دا نفر چې د په شوک کې د دې ته فلوډ ورکوي. په ایمرجنسي کې بعضې وخت د مونږ سره مریضان راځي چې جوګلر وینس پریشر دومره کم سوی وینه نه په وجود کې، مونږ د جوګلر وینس نه وګورو، دې مریضانو ته مونږ له باندې نه فلوډ ورکوو، رینګر لکټیټ ورکوو، نارمل سلاین ورکوو. نو که چېرته تاسې طریقه د پریشر مهر کولو زده یي او تاسې وګورئ چې پې کې پریشر د 15 نه کته ده، تاسې باید ورته عجل فلوډ ورکړئ. بعضې حالتونه دي چې پې کې زړه صحیح وینه نسي پمپ کولی، مثلا هارت فیلیر، وی ډسکسډ اټ، هارت فیلیر از هایپر ډاینامیک کنډیشن. په دې کې څه کېږي، په زړه کې وینه جم کېږي، په دې کې چې دا هایپر والمیک سرکولیشن راځي. دلته چې دا تاسې جی وی پی کېدای سي ریس سي، نو تاسې د پیشنټ ته باید فلوډ ور نه کوئ، کونټرا انډیکیټډ ده. ریممبر جی وی پی سي دلته پریشر تاسو په واړ کې وکتلو له 10 له 12 نه جګ سلو، تاسې به پیشنټ ته وایاستئ، تاسې به همکار ډاکټر ته وایئ چې دې ته فلوډ مه ورکوه، د دې جی وی پی زیات ده، د دې په زړه باندې مخکې نه فلوډ ډېر ده. په اهمیت د جی وی پی باندې پوه شئ څومره اهمیت لري. اهمیت د جی وی پی ډېر زیات ده. په ایمرجنسي کې د دې په وسیله باندې تاسې فلوډ تھراپیټ تعینولی شئ. اوکې، نو جی وی پی چې څومره هم راغله د هغه څخه به 15 سانتي میټر زیات جمع کوي او دا به تاسې د رایټ اټریل پریشر راشي. دا څه معنا ورکوي؟ لږ به اشاره درته وکړم، لږ اشاره به وکړم. تاسې رایټ اټریم دلته پروت ده، تاسې رایټ اټریم پروت ده دلته، او تا جی وی پی موږ دلته معیار کوو. دلته چې معیار کوو دغه فاصله چې دلته پرته موږ تاسې پرته ده، دغه دا ځای کې فاصله دا تقریبا 15 سانتي میټر ده، دا به ورسره جمع کوي چې تا ته دقیق پته ورسېږي. د عمق چې زړه دومره عمق پروت د لاندې دي، هغه نه مینیبرم سترنای نه یا د سترنم نه دومره لاندې پروت ده. گرفتین چون قلب ما 5 سانتی متر پایین‌تر از استرنم پایین قرار داره، 5 سانتی متر علاوه میکنیم، بازی مطابقت میکنه با فشار سنترال وینس پریشر یا رایت اتریوم. امیدوار هستم ایرا گرفته باشین. اوکی، our main topic is the curve. Let's move into the curve. Let's jump into the curve. This is the curve. اگر شما ببینین کاملا این کرف مطابقت میکنه با رایت اتریال کرف، مطابقت میکنه یا نه خودتان ببینید. ما شما در رایت اتریال کرف گفتیم ای وی وجود داره، اینا باید شما خودتان بگوین که چرا به وجود میاد. ما گفتیم سی وی وجود داره، اینا شما خودتان بگوین. ما گفتیم وی وی وجود داره که شما قبلا میفهمین. ای وی چرا به وجود می آمد؟ ای وی به سبب اتریال کانتراکشن، ای وی به سبب اتریال کانتراکشن. یادتان هست؟ لطفاً در کامنت گفته برین ای ویو در سبب اتریال کانتراکشن. ما شما گفتیم. خب وقت اتریال کانترکت کرد بعد از او دایسلی شروع میشد، اینجا ونتریکل کانترکت میکرد. وقت ونتریکل کانترکت کرد اینجا سر اتریا فشار وارد میشه، او را ما گیم سی ویو یا گفته میتونیم بلجینگ آف ترایکاسپید والو with ventricular contraction. چه یک جمله خوب ذکر کرده، ما شما قبلا میفهمیم. وقتی ونتریکل کانتراکشن کرد د اتریا سروال فشار میکم پشت سر میره، از سبب او سی ویو به وجود میاد. اما قسم بگویم bulging of tricuspid valve از سبب ventricular contraction. Okay, we got it. Let's move to the third wave. The third wave was V wave, right? Why do we have V wave? Due to the filling of ventricle. Remember atria. Sorry, due to the filling of atria. زمانه که قلب ventricle ما ریلکس میشه، آهسته آهسته اتریوم از خون پر میشه. filling of atria lead to the V wave. به خاطر که اتریا از خون پر میشه، کمک در داخلشان فشار بلند میره، ایرا V wave میگیم. و یادتان آمد کدوم مشکل خونیست؟ ای بود 3 دانه ویو ما. 2 دانه ما دیسنت داریم. دیسنت یعنی پایین رفتگی. 2 دانه داریم. X descent 2 دانه را یاد داشته باشم. Y descent
اکس دیسنت به خاطر به وجود می آید خودتان حذف بزنین، کدام گپ مشکل نیست. وقتی ventricle ما کنترکشن کرد، وقتی ventricle ما خالی شد، این ترایکاسپید وال که ما بالا رفته بود که ما که از سبب فشار دوباره پایین میره داخل ventricle. downward displacement، downward movement of tricuspid wall چی به وجود میاره؟ downward displacement به وجود میاره x descent. از سبب او چی میشه؟ فشار در اتریا پایین میشه. از سبب او فشار در اتریا پایین میشه. خب بعد از او چی میشه؟ مرحله بعدی را گفتیم descent دوم ما که هست او هست void descent. the void descent چی به وجود میاره؟ the void descent اتریا خالی میشه در ventricle. وقت اتریا خالی شد بعد از او باز فشار پایین میره، از او سبب void descent به وجود میاره. فهمیدین؟ مشکل نیست. کدام مشکل دارین اینجا؟ اگر مشکل دارین بفرمایید. تاسو پوه سولې په پښتو باندې کوم مشکل خو نه ده. په کوم ځای پوه نسوئ؟ په کوم ځای پوه نسوئ؟ په کوم ځای پوه نسوئ؟ تاسو ویلی سئ. هادیه تاسو پوه نسوئ؟ اوکې I will explain the descent again. خب ډیر اسانه ده. اوکې دا د دې موږ x descent، دا د دې موږ x descent. اینجا بخونین downward movement of tricuspid valve with ventricular contraction. زمانی که ventricle contract کرد فشار در ventricle بعدش چی میشه؟ پایین شده میره. زمانی که پایین شده میره دیگه tricuspid valve پایین میره تا که در آرتریا جای پیدا کنه و در آرتریا در خود خون جا بجا کرده بتونه. از او خاطر ای چی میشه؟ پایین میره، downward steep میشه. بعد از او که در آرتریا دوباره خون جا بجا شد ای بالا میشه، دوباره وی وجود میشه. حالا چی میشه؟ از اتریا آیسته آیسته خون دوباره میره، رپید فیلینگ میشه. یعنی ما شما خواندیم که از اتریا خون مستقیم به ventricle میره در دایسکلی. اینجا دوباره واید دیسن میشه. از اینجا تا اینجا مکمل ما در دایسکلی هستیم. هنوز مکمل در دایسکلی هستیم. ما شما مکمل در دایسکلی هستیم. خب امیدوار هستم گرفته باشید. حالا ما یگان پاتولوژی رو میخونیم دیگه درس ما به اختتام میره. یگان پاتولوژی که شما خودتان بگوین، من هیچ براتون پاتولوژی نمیگم. مثلا یک مریض است دو اچ ای ویو نیست، چی بوده میتونه که ای ویو وجود نداره؟ بگوین خودتان. چی معنا میته که ای ویو وجود نداره؟ خودتان بگوین. شما بگوین ای ویو در یک نفر هیچ وجود نداره اصلا. چی مشکل بوده میتونه؟ گفته میتونین؟ یعنی عدم کفایی دستم ترایکاسپید و بایکاسپید. Please the chat. Okay, thank you. Please the chat. I really appreciate you guys participate, but just in the chat, okay? There is no atrial contraction. Very good. Very good. تقلص نمیکنه. دهلیز ما تقلص نمیکنه. پس تا کدام حالت میشه؟ اگر یادتان باشه پی ویوم ابسنت بود، ما در ECG خوانده بودیم. او کندیشن میگه atrial fibrillation. Atrial fibrillation. Very good. Brilliant. Okay. اگر ما از پیشتون پرسان کنم که ای ویو بجای ای حالت کما که بلند است در ای قسم است، ای تو بلند رفته، باز شما چی فکر میکنید؟ باز شما باید فکر کنین که رایت اتریوم ما باز زیاد فشار وارد میکنه. در کدام حالت زیاد فشار وارد میکنه؟ در حالتهای زیاد فشار میکنه که در مقابلش فشار زیاد موجود باشه، یا در مقابلش والها تنگ باشه، مثلا ترایکاسپید والو تنگ باشه، یا پایین ونتریکل که وجود داره او زیاد قوی شده، زیاد عضلاتش کلان شده، مجبور است فشار از بلند است، مجبور است مقابل فشار بلند او انقباض کنه. مثلا mitral stenosis یا کندیشن است، tricuspid stenosis یا کندیشن است که دو ترایکاسپید والو بسای باز نمیشه و مجبور است که قلب در مقابلش اتریا خون انتقال بده به ونتریکل، مگم چون سی باز نمیشه زیاد زور وارد میکنه، باز چی میشه؟ ای ویو ما کلان میشه. و اینا میفهمین چی میگه؟ جاینت ای ویو. اینا میگه در انگلیسی یک نام مقبول برش مانده، جاینت ای ویو، یعنی ای ویو کلان. مشکل است اینجا؟ چقدر آسان بود؟ به نظرم این خیلی آسان بود، فکر نکنم اینجا مشکل باشه. خب اوکی، let's move to the next one. اگر ما براتون بگویم که یک نفر است مثلا پیک پی وی اون به وجود می آمد،
بله واقعا ایرم راست گفتید. یک نفر است در او با جای ای ویو سی ویو کلان شده. کسی گفته میتونه چرا سی ویو کلان شده؟ ایره اگر گفتین خیلی عالی است. شما حذف بزنه سی ویو از خاطر چی به وجود میاد؟ سی ویو از خاطر بالا رفتن ترایکاسپید وال در اتریا به وجود میاد. سیستم اگر کدام پاتولوژی تو باشه که خون دوباره برگشت میکنه به اتریا، اگر خون دوباره برگشت میکنه در اتریا، باز هم در این پاتولوژی به وجود میاد. سیستم دیگه بعضی پاتولوژی هست که اونم در اسلاید های بعدی میخوانیم. خب میریم سر اسلاید های بعدی. امیدوارم کمک که منظور گرفته بود. چه که مهم است اسلاید اینا دیدین این قدر اهمیت داره می جی وی پی. خب این یک سمه از یک لکچر گرفتیم. خدا کنم وقتی لکچر ما پخش میشه اونو نبینه. خیلی یک اسلاید خوب و تمام پاتولوژی را ذکر کرده. دیگه شما اینا پیش خود داشته باشین. لکچرهایی که ما بر شما تنظیم میکنیم از چندین چیزا برتان میگیریم، از فرست اید و بی آر اس پاتولوژی، تا که شما خوبتر بفهمین. خب اینجا ببینین دیگه دقت کنین. اینجا ابسنت است. اینجا ای ویو ما نیست ابسنت است. کدام حالت است ما شما خواندیم؟ atrial fibrillation. خلاص شد دیگه سرش تمرکز نمی کنیم. خب اینجا ببینین ویوا کلان است. میبینین ای هست ترایکاسپید ستینوسیس. ترایکاسپید ما رایت ساید میخوانیم ترایکاسپید ستینوسیس. خب یا او تو هم شده میتونه که ونتریکل ما زیاد هایپرتروفیک شده، در مقابلش باید زیاد فشار وارد شود. در کدام حالت؟ پلمونری هایپرتنشن. پلمونری اگر یا نامش یاد گرفته میتونین بگیرین، اگر نه فقط شکلش ببینین. یک حالت دیگه است که نورمال میره، یگان دفعه کلان میشه. او را میگه کینن ای ویو. این زیاد جالب است. اگر شما ایرا فهمیدین باور کنین 80% از محصلین شاید ایرا نفهمه. کینن یگان دفعه میره. اگر هر دفعه تو یک ویو کلان بود او را جاینت ای ویو میگیم. اگر نورمال بود در وسطش یک دانه کلان شد او را میگیم کینن ای ویو. این یک پاتولوژی خیلی خوب است. وقتی والو ما بند باشه، مثلا باز بسانا میخوانیم یگان دفعه تو حالت میشه که ای اتریای ماست و ای ونتریکل ماست، این سر به خود کنترکشن میکنه، این سر به خود میکنه. پاتولوژی از دیگر ای که کنترکشن میکنه باید معمولا ای وال باز باشه تا که خون پایین پرته. و چی میشه؟ چون سر به خود از هر کدام منظم نیست، اینا کنترکشن میکنه، ای بسته میباشه. ای که بسته میباشه زور میکنه، فایده نمیکنه. اینجا همه که در ای ویو کلان به وجود میاد که را کینن کی وی میگه. یگان دفعه ای ویو والا باز است، نورمال به وجود میاد، و یگان دفعه که کنترکشن میکنه ای بسته است، دیگه ای را میگه کینن ای ویو. په دې مطلب باندې پوه شئ. دا په irregular rhythm کې دا ورسته موږ تاسو وایو. صحیح ده کنه؟ کله چې ایټریا وینټریکولر سر به خود کنټرکشن کوي یو بل سره هماهنګي نه لري، بیا داسې چل کیږي چې کله ایټریا کنټرکټ کوي په هغه وخت کې وینټریکل هم کنټرکټ کوي. نو داسې چلی په د منځ کې والو بندي چې ایټریا د دې په مقابل کې زور ووي اخو وال بندي، دلته کینن ای وی منځ ته راشي. په بل مرحله کې هغه نارمل خلاصي، نارمل ای وی راشي. امیدوارم تاسو په دې باندې پوه شئ یاستئ. دا کانسپت اکثر محصلین پکې مشکل لري. اوکی، بیماریایش بیشک شما نفهمین مشکل نیست، مگم شما این چیزا را یک بیماریش مهمش بفهمین. all right we discussed it. اوکی، سی ویو چرا به وجود میاد، اکس دیسنت چرا به وجود میاد، این چیزا را خواندیم. میام مستقیم سر پاتولوژیاش. این پاتولوژی ایرا اگر یاد گرفتین خلاص دیگه درس ما اختتام میشه. گفتیم یگان دفعه میشه که سی ویو و وی ویو کلان شوه. چرا کلان میشه؟ وی ویو گفتیم از خاطر جمع شدن خون در اتریا میشه. اما تو نبود. خب اگر ونتریکل ما کنترکت کنه و خون برگشت کنه طرف والوای ما صحیح بند نباشه، ریگرجیتیشن باشه، خون برگشت کنه، دیگه خون در اتریا زیاد میشه. از سبب او سی و وی ویو یک جا تولید میشه و کلان او را میگه در ترایکاسپید ریگرجیتیشن. سی و وی ویو کمباین میشه. ایره امیدوار هستم یاد گرفته باشین. په دې باندې پوه شئ. نارمل څه کیږي؟ نارمل داسې کیږي کله چې ایټریا کنټرکټ کیږي
والف بند ای وی والف د موږ او تاسې بند ده. دلته چې بند ده سی ویو بړکۍ په وجود کې راځي، بیا والف خلاص سي، بیا لنه بعد اټریا کې آهسته آهسته وینه جمع کیږي د ډایسلی په وخت کې او چې کیږي دلته د موږ او تاسې سره زړه ډکیږي اټریا. خو کله چې هغې مایټرل ریګرجیټیشن کله چې وینټریکل کنټرکشن وکړي وینه دوباره رایټ اټریم ته ځي، په رایټ اټریم کې وینه جمع سي، نو دا وی وی مخکې راشي. موږ تاسو ویلو وی وی خو دغه اشاره کوي چې په رایټ اټریم کې وینه جمع شوې ده او دا سی وی هم له می وی سره یو ځای سي، یو غټه ویو جوړ کړي ته سی وی وی یو ځای ویل کیږي. د په ټرایکسپید ریګرجیټیشن کې یو بل حالت هم ده سیپټل ډیفیکټ. کله چې سیپټل ډیفیکټ ته ورسېدو نو تاسو کولای شئ په هغه وخت کې دغه سوال ذکر کړئ. پلیز د ځان سره یاداشت کړئ، اوس زه په ډیټیل کې نظم بیا تاسو کنفیوز کیږئ. تاسو که چیرته ډیر زیرک وئ او تاسو یاستئ I believe in you guys. You guys are brilliant. You guys can ask this question in septal defect. We will have that lecture shortly and in few days. Okay. دوه دانې شي پاتې دي، دوه دانې ډېر اسانه. د فریډریک ساین، د فریډریک ساین چې دغه خالص زده کړئ. فریډریک ساین دغه ده یا فریډریچ ساین یا فریډریک ساین. نارمل ایکس ډیسنټ دومره ده که د ایکس ډیسنټ ډېر ژور سي تاسې شي ډېر ژور سي دا په کوم کنډیشن کې ده؟ پیریکارډایټس، کنسټرکټیو پیریکارډایټس. کنسټرکټیو پیریکارډایټس چې دا ولې په وجود کې راځي we won't discuss it here. We will discuss it in the section of pericarditis. You guys can mention this pathology there and you guys can ask and we will explain you. Just remember, if there is steep X wave and steep Y wave mean deep جات عمیق باشه، C wave و XY و X descent و Y descent، ایده به کنسترکتیو پریکاردایتس. امیدوار هستم ایره به یاد داشته باشین. این شکل باید در ذهنتان باشه. هر وقت شما ایره دیدین در ذهنتان باید باشه که کنسترکتیو پریکاردایتس. یک حالت هست به نام کاردیک تمپوناده. تا او حالت تو میشه که در اطراف قلب خون جمع میشه. مثلا این قلب ماست، من براتون رسم میکنم عاجل. این قلب ماست، این اتریوم است، این ونتریکلز، اینجا خون جمع میشه. قلب ما به درستی باز نمیشه. وقتی قلب ما به درستی سرزی فشار وارد میشه چی میشه؟ در حالت دایسلی از اتریا به ونتریکل به درستی خون نمیاد. وقتی به درستی خون نمیاد خودتان بگوید وقتی خون میامد چی تولید میکرد؟ وای دیسنت تولید میکرد یا نه؟ وای دیسنت گفتیم زمانی که ونتریکل فیل میشه. اگر ونتریکل ما به درستی فیل نمیشه خودتان بگوید آیا وای دیسنت باید موجود باشه؟ نه، اینجا وای دیسنت کمتر میشه. د بیا درته تشریح کوم. یو کنډیشن موږ لرو کارډیک ټمپونات دی. په دې کې د چل کېږي د زړه شاوخوا ته وینه جمع سي یا فلویډ جمع سي، په زړه پریشر واردوي. نو د اټریا نه یا د شاوخوا د وجود نه وینه په درستی ونټریکل ته نسي راتلی ځکه په زړه کې پریشر ډیر ده. کله چې درستی سره وینه نسي راتلی تاسو ویلي وو چې وای ډیسنټ څه ښکاره کوي؟ کله چې ونټریکل فیل کیږي یا د اټریا نه وینه آهسته آهسته پیسیو باندې ونټریکل ته ځي. کله چې وینه صحیح نه راځي نو باید وای ډیسنټ موجود نه. نو دلته وګورئ په درستی ډول باندې وای ډیسنټ موجود نه ده. absent wide descent یا improper wide descent present in cardiac tamponade. I hope you guys got it. This is very basic and important concept. This was today's lecture and I guess we don't have anything further. We will end our session. You guys can answer this one. If you guys want, you guys can answer this one. This was our today's lesson. Now we will move to hear from you guys. Thank you everyone for being here and ټولو نه ډیره مننه کوم چې تر اوسه پورې د موږ سره وو. امیدوار یم چې تاسو په دې درس باندې پوه شوي یاستئ. دا سلاید مې د تاسو سره لپاره ایښی دی، د تاسو په کور کې پریکټس کولی شئ په کوم ډیزیز کې منځته راځي. که تاسو غواړئ چې ماته جواب راورسوي ما ته هم جواب